سلام. قبل از اینکه شروع کنیم بگم که این گفتگو رو قبل از جنگ و وقایع تلخ دیما ضبط کرده بودیم. این قسمت رو تقدیم میکنم به همه اونایی که عزیز رو از دست دادن و به یاد همه اونایی که دیگه در میونمون نیستن، چه توی دیما، چه توی میناب، چه هر جای دیگه. امیدوارم آرامش به این سرزمین هر چی زودتر برگرده و با همه این تلخی‌ها ما بازم میسازیم. کریتیویتی اگه منجر به نتیجه نشه، ایمپکت نشه، که بعد برید تو آشغال. اصلا به 2000 به درد نمیخوره. ما که داریم آرت کار نمیکنیم، داریم بیزینس کار میکنیم. هیچ کمپینی بدون ریزالت تو نمیتونی راجبش بیای نظر بدی. این یه پس کردنی چیز طبیعیه، همه آدما اتفاقا باید بخورن که بشه تجربه، ولی این یه پس کردنی ما رو بازی میکنه بیرون. این غم انگیز و ناراحت کننده از کشور باید بتونه به جووناش این زمین بازی رو بده. اینو چجوری میشه بهترش کرد؟ همه ماجرا تو پروداکت توئه. اگه تا درک نکنی اعتماد توی رابطه و تجربه درست میشه، تو اعتماد با شعار و بیلبورد و اینا نمیتونی درست بکنی. یه پروژه دارم، نه یه شرکت، که برم این پروژه‌مو زنده بکنم و AI به من کمک میکنه که این همه پروسه‌مو دیگه سنگین نکنم و AI یه کمک فکری هم به تو میده. کیا باید خوشبخت میشن؟ اونا که کریتیکال تینکینگ بلدن و خوش به حال اگه بدونی قرار چجوری ازش استفاده کنی. و کریتیکال تینکینگ به نظرم همه ماجراست واقعا. ببینم شما تو دیجیکالا چیزی به اسم پارسی LM دارین درست میکنین؟ LLM فارسی. باورت نمیشه چه گراف عجیب غریبی در اومد. بخش مهمی از پروسه علیه انجام کاره. کی بهتر میتونه راحتش کنه، درخشانش کنه و اینا؟ هوش مصنوعی. تجربت اون وقت تو تپسی چطور بود؟ کل تیم بسیج میشد، یه هفته میرفتیم مشهد، لانچ میکردیم، برمیگشتیم. اگریسیو هم این کارو میکردیم. ساختاری که میلاد چیده بود بسیار هوشمندانه بود در اون دوره. قاعده بازی در اون زمان در اون شرایط رو تپسی خوب درک کرد. میتونی بازش کنی یاد بگیریم که چه جوری بود؟ حتما میگم. ببین، امید داشتن وظیفه است، فریضه نیست واقعا. یعنی وظیفت امیدوار باشی. بهتره از یه روز خوب میاد بریم تو این که ما بعد احتمالاً کاری بکنیم یه روز خوب بیاد. سوال صدام داری؟ آره، چطوری؟ قربونت برم. خوبی؟ بله، لانگ تایم نو سی. لانگ تایم نو سی، چه خبر؟ بد نیستم. تو چه خبر؟ منم شکر خدا، منم بد نیستم. تو به خدا تکون نمیخوری، جوان‌تر میشی. آره، بعد آره. تو هم خیلی عوض نشدی. چرا بابا؟ چی شده؟ سفید شده موهات؟ ریشامو چیز کردم. آره. ریشامو زدم، وگرنه اینجام کامل سفیده. اینجام سفیده. چرا پیر شدی؟ اذیتت کردن؟ اینجا هر یه ساعت 24 ساعت طول میکشه. اینجا هم ببین خیلی فکر نکن الان ما وسط گل و بلبلیم و داریم خوش میگذرونیم و همه چی مشتیه. ببین ولی تو هر روز مثلا نمیشه توی 24 ساعت مثلا یه چیزی رو تهش چک میکنی بفهمی 5% مثلا پولت افت کرده. میره همش فاکتاپیه. میفهمم. تو اونجا مثلا صبح نمیشه بری ببینی که مثلا میدونی تو اونقدر درگیر اخبار نیستی اونجا. فکر کنم انقدر اونجا آدمو چیز نمیکنه، روان آدمو تحت فشار. ببین البته برعکس، حالا بذارید بگم شروع کردم ولی بذارید برعکس. مثلا این احسان علیپور هست، فکر کنم تو بشناسی، داستان سرای بچه بوشهر اصولی صحت اینا هستن و اینا. یه سفری برای مثلا فستیوال احسان عبدیپور هست، آفرین. مثلا برای سفر چیزی اینا اومده بودن اینجا برای همین فستیوال پادکست ایرانیان. و مثلا من یه 2 هفته‌ای رو خیلی با اینا چیل کردم و این ور اون ور بودیم و اینا، و خب خیلی داستان براشون تعریف می‌کردیم و اینا. بعد یه روز اختتامیه‌ای بود که احسان عبدیپور یه سری داستان و حرف داشت که بره بزنه. رفت بالا استیج رو داشت میگفت اینا. گفت من یه چیزی که اینجا فهمیدم اینه که شمایی که بیرون از ایرانین به مراتب اخبار و این داستانای اتفاقایی که تو ایران میفته خیلی بیشتر اذیتتون میکنه، به خاطر اینکه ما اینا رو از دور میشنویم، اونجا نیستیم احساسش بکنیم، تو تنهایی تجربهشون میکنیم. و اصلا احسان عبدیپور یه طوری بود که بمیرم براتون که انقدر اینو اینجوری تجربهش میکنین. و مثلا من تو دوران جنگم آره درست ترسناکه و ایناست، ولی بچه‌ها همه برای با همن، دوره همن، میدونی اینجا تو از دور میشنوی، نگران نزدیکاتی، نگران همه آدم‌ها این تیپی هستی. بنابراین هر کدومشون یه جوره. و از یه طرف دیگه هم چرا ما هم اخبار خیلی میخونیم، ولی یه استوری توی چیز دیدم، توی اینستاگرام دیدم زده بود که خونه یعنی اونجایی که تو کانادایی، تو مشهد بارون میاد تو خوشحالی.
میدونی و راستم میگه. یعنی مثلا اینجا بابا میگه آقا شنیدی تهران بار اومد، ما اینجوری که خدا رو شکر، و من اینجوری هم که مثلا ما یه همچین حسی به نسبت به جای دیگه نداری. آره جالبه. من تجربهش نکردم. تو جفت حالا تو اون موقع که اینجا بودی انقدر اوضاع به چیز این به شکل الان نبود. یعنی به نظر میاد که این چخوف تو یکی از نمایشنامه‌اش چیزی داره میگه که به سلامتی این که اوضاع از این بدتر نشه، ما روزای بهتر از این دیدیم. آره اینجوری هم که من تجربه از بیرون تماشا کردن و شنیدن این ماجرا رو ندارم صادقانه، ولی اینجوری هم که ببین سخته دیگه، سخته، لامصب سخته، خیلی سخته. و منم امیدوارم که زودتر این شرایط، حداقل چیزی که میدونیم اینه که این شرایطی که هستیم توش ناپایداره، یعنی اینطوری دیگه نمیتونه بمونه. و امیدوارم که حالا هرچه یعنی ولی خب تجربه هم کردیم که طولم میکشه دیگه. یعنی لعنتی هم موقعی که به دنیا اومدیم تا الان شرایط همیشه هی بد و بدتر شده. ولی anyway خیلی خوشحالم که دارم باهات صحبت میکنم. خیلی چرخ دنیا خیلی باحال میچرخه و تجربه آشنایی من با حمیدرضا برمیگرده به تقریبا سال 2015-16 میشه دیگه، 16 شاید حتی، چون من دیگه تقریبا اصلا من تو کی اومدی ریحون؟ من فکر کنم دقیقاً 10 سال ازش گذشته. 94 بود. 94 واو. ولی تو اون آفیس سومی ما اومدی؟ نه من جفتش بودم، اون که بغل تیراژه بود و بودم. اونم بودی؟ بله تیراژه رفتیم مرزداران. آره بودم جفتش. اوکی. آره پس واسه همین 10 سال شده. آره من تقریبا مثلا یه هفته بعد از اون کمپین غریب توییتری شما اومدم ریحون. بابا اون کمپین آن آفیشیاله ها، الکی نندازینش رو ما. از تو بعید میدونم کارتو نباشه. حداقل با شناختی که من دارم قضاوت میکنه، ولی مشاهدات من میگه میتونه اثری از تو توش باشه. ببینم. و بعد تو الان CMO دیجیکالایی؟ بله. باریکلا. خب تعریف کن ببینم تو کی رفتی دیجیکالا؟ ببین من 94 که ریحون بودم، بعدش رفتم، حالا احتمالاً شاید برگردیم به ریحون، جالبه برگردیم، ولی بعد از ریحون رفتم، یعنی دوره که دیگه تغییرات در ریحون اتفاق افتاد، دوستان یونانی به عنوان اینوستور اومدن، رفتم تپسی، از تپسی رفتم یه آژانس تبلیغاتی، بعدش رفتم کاله، بعدش رفتم 98 تیر 98 رفتم دیجیکالا. تجربات بین این همه شرکت کدومش بالاتر بود؟ ببین میدونی داشتم فکر میکردم خیلی جالبه الان زمان که میگذره آدم ارزش یه سری چیزا رو میفهمه. واقعا من من تغییر از فیلد کاریم سال 94 با ریحون اتفاق افتاد و من خیلی خوشبختم که رفتم ریحون، با اینکه بسیار روزای سختی رو تجربه کردم. الان میگم چرا. ببین من بک‌گراندم ترکیبی از مهندسی و آرته. من طراحی صنعتی خوندم، همیشه عاشق سینما بودم، خب کارم میکردم تو فضای سینما و اینا، و خب با کپی رایتر شروع کردم و مثلا تو آژانس‌های تبلیغاتی شروع کرده بودم کار کردن تا کریتیو دایرکتوری. یه روزی خوشبختانه به این نتیجه رسیدم و همیشه در صدد پیدا کردن یه فرصت‌های خوب بودم. یعنی اینجوری بودم که فرصتو میدونی یه چیزی رو به خودم دوست دارم درباره خودم بگم، خیلی چیز نمی‌کنم. تو مدمن این کاراکتر اصلی سریال خب خیلی بامزه است، یه مثال میزنه، میگه که مثلا چرا از خود تعریف نمی‌کنی؟ بهش میگه ببین این تواضع مثلا بچگی به ما یاد دادن که این وظیفه توئه، یعنی چیزی نیستش که مردم از من تعریف کنن و اینا، ولی میخوام این یه چیز راجع خودم بگم. داری پولشو میگیری؟ چی؟ تیکاست که میگه داری پولشو میگیری. آره ازت تشکر میکنم. ولی اینجوری هم من همیشه مشاهده‌گر خوبی بودم، تماشاچی خوبی بودم راستشو بخوای. یعنی اینجوری بودم که الان وقتشه که این کارو بکنم. من به شهودم خیلی متکیم و ازش پشیمون نیستم اصلا. 94 یه روز به نقطه رسیدم که ابزورد ادامه دادن این شکل از تبلیغات تو ایران، نمیخوام این کارو بکنم. قشنگ یادم یه بعد از ظهری توی جردن توی آفیس یکی از آژانس‌های تبلیغاتی بودم، اپلای کردم برای ریحون.
بعد اگه اشتباه نکنم یه اچ آر اون موقع شما یه سانازی بود، فامیلش یادم نمیاد اگه اشتباه نکنم. یادمه که آدم قشنگی بود. یادمه که به من زنگ زد و بیا مصاحبه و اینا. من با تو مصاحبه کردم و فضای شما خب خیلی فضای، ببین فضایی که خب کاملا انگار یه مهاجره، یه هجرت بود از یه فضا به یه فضای دیگه. خیلی برام هیجان انگیز بود، خیلی هم برام ترسناک بود. میدونی مثلا یهو احساس کردم از یه جماعتی که من توشون قد بلندم افتادم یه جایی که ببین اینجا دیگه اون جای سابق نیستا، اون جای سفتیه که تو ضرب المثل میزدن هنوز فرصت یه سری کار رو انجام نداری بدیه. خب با هم مصاحبه کردیم و اینا. تو به من برگشت، یعنی به من گفتن که سهیل خیلی اوکی و بیا اینجا کار کن. برای خب سازمانم خیلی سازمان کوچیکی بود دیگه، مثلا برای هد کامیونیکیشن و کریتیو و این چیزا بود. ببین من تو ریحون اعتماد به نفسم از 10 رسید به 1 و میگم چرا. به خاطر اینکه وارد یه جهانی شدم که اصلا نمیشناختمش، یعنی خیلی برام ناشناخته بود. مثلا شما تو جلسه میشستیم، بعد تو خودت یادته مدل اون آدمای ریحون اون دوره واقعا آدمای خیلی باحال تالنته، یعنی آدمایی بودن که به طرز عجیبی من حاضر بودم باهاشون مثلا چهارشنبه پنجشنبه جمعه من بگذرونم، ویکندم بگذرونم. تایپ هم بودن ولی یه جور دیگه بود، مایندستی اصلا بیزینسی، زبان بیزینسی بلد نبودم خیلی چیزا رو. بعد میگفتن کک سی پی و فلان و اینا، اینجوری بودم این چی میگن اصلا، اینا اصلا راجع به چی دارن اینقدر دیپ دیتیل حرف میزنن. بعد یه خورده ایگو داشتم، غرورم هم زیاد بود، مثلا نرفتم بپرسم این چیه و اینا. با بدبختی یه تایم زیادی بعد از شرکت میذاشتم بفهمم که با چی مواجهم و اینا، و گفتم به خودم، میگفتم ببین هی سعی کن خوب ببین، خوب بشنو، خوب ببین، خوب بشنو که بتونی چیز کنی. یعنی مثلا 80% اکشنای اینجوری که سر تکون میدادم نمیفهمیدم با چی مواجهم، هی سعی می‌کردم عقب نیفتم و اونجا همه داشتن میدویدن دیگه. من قشنگ ریحون اون روزا رو یادمه، کسی نمیخواست وایسه، کسی نمیخواست تماشا کنه، همه داشتن میدویدن به معنی واقعی. اون موقع اصلا یادم نیست اون موقع بودو فود بود یا زود فود بود حتی در نیمینگ رقیب اقتدارگرای اون موقع ریحون. حالا برای من خیلی تجربه عجیبی بود که حالا بذارش برگردیم، جالبه. یعنی مشاهده اون موقع از تو رو بعدن یه جایی به فراخورش برمیگردم. ببین کاملا میفهمم حرف تو و برای منم یه مقداری میدونی این حرفا رو میزنی یه تلنگاری هم هست، اینطوریه که اوکی پس اگر طرف توی یه همچین ذهنیتی بوده، بعد تو هم وقتی این حرفا رو میشنوی اینجوریه که خب پس اون بازخوردا و اون جاجمنت و اون داوری که اون موقع میکردی نسبت به اینفورمیشن و اطلاعاتی که الان داری چطور میتونه باشه؟ اگر میدونستی طرف نسبت به این قضايا داره سعی میکنه خودش رو آپ تو دیت بکنه، اینا رو یاد بگیره و داشت سعی میکرد اینا رو بفهمه. برای منم خب ببین خب منم برام یه سری اصلا یکی از دلایلی که من دوست داشتم استارتاپ بزنم و کمپانی خودم رو داشته باشم اینطوری بود که تقریبا هر کمپانی و هر شرکتی که میرفتی و کار میکردی و تجربه کار کردن داشتی، اون چیزی که دنبالش بودی و توش پیدا نمیکردی. و دلیلی که من دوست داشتم استارتاپ بزنم نه به خاطر پول درآوردن، نه به خاطر اینکه استارتاپ زدم باحاله، نه به خاطر اینکه یه کاری کرده باشم، بلکه درست کردن محیط و شرایط، درست کردن محیطی که خودم دوستش دارم. اسپانسر این قسمت از پادکست طبقه 16 شرکت لیمو هاسته. اونایی که تجربه خرید هاست و سرور دامنه دارن احتمالاً اسم لیمو هاست رو شنیدن. من یه چرخی توی توییتر زدم که ببینم ملت راجبشون چی میگن و دیدم که عمدتاً خیلی از شرکت لیمو هاست و خدماتش راضیان، علل خصوص که دیدم خیلی تعریف میکنن از پشتیبانی و ساپورتش. همونطوری هم که میبینیم خودشون خیلی اکتیون و به سوالا و منشنات جواب میدن. جدیداً شرکت لیمو هاست یه سرویسی رو لانچ کرده به اسم مقیاس یا همون احتمالاً اسکیل که همونطوری که از اسمش پیداست برای شرکت‌ها و کمپینایی که میره بالا و عمدتاً به خاطر ویزیت بالا سرویس‌ها داون میشه که این اتفاق تو ایران هم کم پیش نمیاد. این سرویس پاسخگو این نیازه. اگر شما یه همچین مسئله‌ای تو شرکتتون دارین، حتما با تیم پشتیبانی مقیاس و شرکت لیمو هاست تماس بگیرین، باشون مشورت کنین
و ببینید که آیا راهکارشون به درتون میخوره یا نه. دم شما گرم. بریم سراغ پادکست. حالا یه چیز جالب بگم، من وقتی ببین من بیشترین زمانی که ببین اصولا آدم تو راهایی میره که توی فضا خیلی آنبورد میشه. من هیچ زمانی به اندازه ورود به ریحون در زندگیم شوکه نشدم، هیچ زمانی. مثلا دانشگاه بودم، خب میدونستم هممون یه چیزایی نمیدونیم سر یه کلاسی. مدرسه که میرفتیم هممون اون درس رو بلد نبودیم. خب در آنبوردینگ همه خیلی عدل بین همه مساوات برقرار بود. یعنی همه، خب این میدونی چه احساس همزاد پنداری میده دیگه، هممون نمیدونیم اوکیه، تو دانشگاه هممون نمیدونیم اوکیه فلان و اینا. ولی من یهو با بک‌گراندی که همیشه خودم داشتم و اون ایدئالگرایی که داشتم، تا الان، تا اون موقع اصلا مواجه نبودم با یه موقعیتی که فقط تویی که نمیدونی و تصویری که از خودت ساختی الان دیگه فقط برای خودت ارزش داره. این تصویر دیگه ازت کسی ازت نمیخره. خیلی نکته جالبی که از ریحون و بعدش تپسی که حالا راجبش حرف میزنم به آدما گفتم، یعنی آدما که میان تازگی تو شرکت، حداقل که از فضای بیرون میان، فضای ناآشنا، یا حداقل چون ببین چند تا مگه بیزینس شبیه ریحون و تپسی و دیجیکالا بوده که آدما فرصت تجربه کردن از این شرکت به اون شرکت رو داشتن. اونم فیلد عوض کردن خیلیا، یا برای اولین بار اومدن تو اون فیلد، یا شما جز اولینا بودین اصلا. خب بعد اینجوری بودم که به آدما میگم آقا بدونید که نمیدونید. این خیلی نکته مهمیه. اشکال نداره نمیدونین. یعنی انگار میخوام کودک اون موقع خودم که خیلی آزار میده رو بهش بغلش کنم، بگم ببین اوکیه که نمیدونی. میدونی یعنی چیز عجیبی نیست. اون موقع اینترنت به این فراگیری این شکلی هم نبود که تو راحت بخوای بگردی پیدا کنی، دسترسی سریع داشته باشی، مثلا در یه دقیقه مثل رو چت جی پی تی بزنی مثلا سی پی او به اندازه یهو چه میدونم یه هفته جلو بیفتی، اینقدر به دیپ نالج منتقل بشه، دیتا بهت برسه و اینا. من اعتماد نفسم کامل از دست دادم. خب حتی راستش بخوای اول آنبوردینگ هم سخت‌تر شد، یعنی شکستن یخم با آدما سخت‌تر شد، چون اینجوری بودم من نمیخوام خنگ به نظر برسم، من نمیخوام اینا فکر کنم من خیلی پرتم و اینا، من اینجوری نیستم. بعد پر از چالش بودم واقعا. ولی یه ویژگی خیلی جالب بگم، اونجا پر از زندگی و امید بود. من تقریبا قبل از اون چنین تجربه نکرده بودم. یعنی من تا قبل از اون کارمند بودم و توی محیطی قرار گرفتم آدما کارمند نبودن واقعا، انگار همه داشتن تو کشتی پارو میزدن و همه جاشون رو پیدا کرده بودن. خیلی برای من تجربه همدلانه‌ای بود، حداقل تا اون موقعی که خودتو بیشتر در واقع لید می‌کردی ماجرا و خب بیشتر دایرکشن رو همه چی داشتی. قشنگ میفهمیدم. ما ساعت 4 یه وقتایی استاپ می‌کردیم کال آف دیوتی بازی می‌کردید. نمیدونم تو قسمت قبل منشن شد، تو به شدت هم متاسفانه تو کال آف دیوتی هم خوب بازی می‌کنی. خب همه با هم نتورک بازی می‌کردیم و این چیزا، و اینجوری بودم که ببین اینا همه چی ارکستریشنش داره کار میکنه، از اون استندآپ میتینگ‌های صبح تا مدل نهار خوردن، تا مدل معاشرت کردن، تا مدل کار کردن، اصلا همه چیش میدونی قشنگ ساز ناکوک پیدا نمی‌کردی. خیلی برای من چیز بوده. یعنی من اصلا یه نقطه اولا یه چیزی بگم، مثلا من داشتم یه چیزی مثال می‌زدم، داشتم راجع به مثلا من خیلی از چیز زندگی خوشم میاد. من همیشه یه چیزی رو برمیگردم مهندسی معکوس میکنم، مسیرش رو پیدا کنم و هر بار سورپرایز میشم از اتفاقایی که میفته. یعنی ماها اگه برگردیم خیلی از چیزا تو زندگیمون اصلا تصمیم ما نبوده، بر اساس تصادف اتفاق افتاده. ما یه جایی تو مسیرهای تصمیمی گرفتیم که برگردیم یه تصادفی اون وسط بوده. یعنی چی؟ مثلا چه میدونم، مثالش جلوتر، مثال رفتن من به تپسی یک اتفاق بسیار عجیب غریبه از ریحون به تپسی. سعی میکنم قابل پخش بگمش. همش قابل پخشه. صدا سیماست مگه حاجی؟ نه برای خودم دردسر میشه. نه سیاسی نیست. نه میدونم. فکر کنم اصلا میخوای فوش بدی سیاسی کی؟ نه نمیخوام بعدن زنم بگه که اینو چرا انقدر با دیتیل به من نگفته بودی. ببین ماجرا اینه که بس بگم مهم نیست. ببین ماجرا اینه که بس اینو بگم بعد ادامه جلوتر برم. ببین بعد ریحون برای من خیلی چیز بود دیگه. یعنی مثلا خود تو مثلا اینجوری بودم که ببین اینو میگه، این کارو میکنه، اون کارو میکنی و اینا پروداکتیویتی میخوان. اینا اتفاقا ویژنرایی ان که پاشون رو زمینه. اینا خیلی اتفاقا مدل مایندستشون پروداکتیو در عین اینکه اینیشییتورن،
و ماجرا مثل داینامیک قبلیایی که تو فکر کردی پیش نمیره. ولی واقعیتش اینه که من فکر میکنم من میتونستم آنبوردینگ بهتری داشته باشم، صادقانه تو 100%. بیانست بگم. خب و یکی برگرد، یکی اونجا بعد به من اون روزا میگفتش که ببین نترس، این طبیعیه که تو این وضعیت قرار گرفتی. خب یعنی برو ازش لذت ببر. اتفاقا کسی به من نگفت میتونی از این لذت ببری، درد داره ولی لذتش هم احتمالاً باید ببری. بعد دیگه ریحون اون تغییراتو کرد و اون اینوستورها اومدن و اینا. حتی یاد باشه، شاید اینو یاد نباشه، من مأمور شدم این که برم شب عید که میرفتیم یه رستوران یه سری کتاب پیدا کنیم. بعد من کتابا رو واقعا کاملا رندوم پیدا کردم. من این کتابی خیلی دوست دارم، یکی از نویسنده‌های مورد علاقه‌ام این کورت ونگاتسه که نویسنده آمریکایی که زندگی خیلی عجیبی داره. در جنگ جهانی دوم لیترالی واقعا در اون شهر درستن آلمان بوده که بمبارد شده و با خاک یکسان شده و این آدم زنده بیرون اومده. و داستانی داره که ربطی بخشی به اون ماجرایی که خودش توی اون به نام سلاخانه شماره 5 داره که خیلی کتاب حالیه. من کتابا رو که خریدم، کتابی که به تو دادم کتاب سلاخانه شماره 5 بود. سلاخانه شماره فکر کنم اسمش همینه، سلاخانه شماره 5. بعد تو اینجوری کردی که ببین تو با منظور اینو به من دادی دیگه. گفتم ماجی من چرا باید با منظور اینو به تو بدم؟ این که یکی از 3 تا کتاب مورد علاقه زندگی من بود. بعد دیگه ریحون تغییر کرد و اینا. راستش بخوای من از ترسم دوباره برگشتم، گفتم برگرد به نقطه امنت، ولش کن، اینجوری نمیشه. یه سفری هم میخواستم برم جنوب کمپ کنم. رفتم قبلش با یه آژانسی بستم و توافق کردم و گفتم آقا من برمیگردم به دنیا آژانس و گور بابای اینا دوباره به اون. میدونی احساسم اینه که بر خودم دارم میگم، ببین کار بقیه رو زیر سوال نمیبرم، این تصویر من از ماجرای خودمه. انگار به عنوان یه کسی که توی لیگ اسکاتلند مثلا جزء تیم اول دوم بوده، رفته لیگ جزیره، یهو دیده اوه لیگ جزیره دارم سقوط میکنم، برای سقوط دارم میجنگم. من یه لحظه ترجیح دادم گیو آپ کنم، بگم ولش کن، بلند شو برمیگردیم لیگ انگلستان، دوباره آقای گل لیگ انگلستان، لیگ اسکاتلند و آقای گل لیگ اسکاتلند میشم. اونجا اتفاق عجیب میفته. اینو گفتم، خواستم تعریف کنم. من با یه آدمی در حالا آشنا شده بودم و فلان و اینا. اون موقع تئاترم رو صحنه داشتم، همزمان که در چیز بودم یه اجرای تئاتر داشتم، در ریحون بودم. بعد این دوستیمون رفت جلو اینا و این چیزا. و یه شب در عینی که من دیگه تقریبا تحقیقا بسته بودم، ماجرا تموم شده بود، رفتیم یه مهمونی خیلی بی ربطی که اصلا من قرار نبود برم و رفتم و تصادفی و اینا. یه آدمی رو تو اونجا تو مهمونی دیدم، گفت تو چیکار می‌کنی فلان و اینا. گفتم من مثلا ریحون بودم و اینا. گفت تو ریحون بودی و مثلا چطور؟ گفتم چطور؟ گفت تپسی مثلا چنین پوزیشنی میخواد و فلان. گفتم جدی مثلا؟ گفتم ببین من که عمرن نمیرم تپسی و اینا، ولی بذار یه بار دیگه برم ببینم فضا چجوریه و چه خبره، چه شکلی و ایناست. گفتم آره با اشارش صحبت میکنم، اشارش مثلا به تو زنگ بزنه مثلا بریم ببین چه جوریه و این چیزا. گفتم اوکی و فلان و اینا. بعد اون رابطه‌ام به فنا رفت، البته پرانتز رو ببندم اونجا. بعد رفتم مصاحبه تپسی و تقریبا با خودم بسته بودم امکان نداره برم تپسی، امکان نداره پاشم برم تپسی. میدونی دیگه با خود تکلیفت مشخصه و نمیری تپسی. بعد مصاحبه تپسی هم خیلی وحشتناک بود، یعنی انگار مثلا می‌خواستی وارد مثلا چیز شی، یه فضایی شی که من فکر کنم 5 تا مصاحبه گذروندم. بعد از اونجایی که میدونستم که نمیخوام برم خیلی رها مصاحبه کردم، راحت مثلا. انگار آدم هر چی کمتر درگیر یه چیزیه راحت‌تر یه چیزی بروز میده. 100%. راحت بودم. آره مثلا میگفت من جواب میدادم و اینا. بعد تموم شد که رفت گفتن آقا میلاد منشیپور میخواد تو رو ببینه. گفتم اوکی مثلا باشه مثلا. بعد رفتم میلاد گفت و من گفتم فلان و اینا. بعد هفته بعدش یادم روی به ایمیلم الیسا HR اون موقع ایمیل زد که آقا ما خوشمون اومده و پوزیشن و اینم جاب آفر و عدد و فلان و پکیج و اینا. بعد تا اون لحظه که همینجور بودم من که نمیرم که. و یه لحظه اتفاق خیلی مهمی بر من افتاد که خیلی تاثیرگذار بود. یعنی یه لحظه با خودم گفتم که خیلی بزدلی اگه نری
یه بار میدونی یعنی خودم رو دچار چالشی کردم که خیلی ممنونم از خودم که با خودم این کارو کردم. وگرنه الان نمیدونم شاید از اون وری میرفتم سرنوشت زندگیم چی بود و اینا، خب ولی از آنچه که مسیری که رفتم خوشحالم. گفتم ببین بذار یه بار دیگه برو و به خودت این فرصت رو بده و کم نیار. باش تو الان یه سری اینسایت گرفتی که از اوضاع قبلی خیلی بهتره. آنبوردینگ خیلی، یعنی بالاخره مجبور شدی یه سری چیزا رو بفهمی یاد بگیری. و اینجوری که حالا میری میبینی دیگه اتفاق وحشتناکی نمیفته که. و در کمال ناباوری گفتم میام. و خب این دفعه خیلی ترسام کمتر از چیز بود. میدونی یعنی خود اعتماد به نفسم رفته بود بالا دیگه. یعنی اینجوری نبودم که نفهمم چی میگن، نفهمم چی کار میکنن، نفهمم چه اتفاقی میفته و اینا. رفتم تپسی و بسیار تجربه درخشانی داشتم در تپسی. بسیار تجربه درخشانی داشتم چون از اون حالت گارد خودم اومد. هرچند که بهت بگم مثلا تجربه بسیار خوبی هم داشتم. مثلا من یه یلدای خوب در ریحون داشتم و کمپین خوب داشتم و یه ویژگی که تو داشتی به من خیلی خیال راحتی داد. میدونی اینجوری بودم که من همیشه تصورم از این استارتاپ اینا بود که من با یه سری گیک با یه سری طرفم. خب یعنی اینا فقط تو فیلد خودشونن و نمیفهمم چی میگن و چیکار میکنن و اینا. تو واقعا به تصویر من کمک بزرگی کردی. گفتم یه حاجی اصلا یه جور دیگه است. این اصلا مدلش یه جور دیگه است. کال آف دیوتی باز خودشم. و بدبختیم بود که تو همه چی همه کارم میکردیم. میگفتیم ادیت، میگفتیم ادیت بیا الان میزنم. میگفتیم فتوشاپ میزنم. موزیک، من موزیک اصلا دیجی ام من. بازی کال آف دیوتی و تو همش هم چیز بودی دیگه. بدبختی این بود. یعنی کار کردم با تو واقعا صادقانه میگم کار کردن با تو یه کار سخت دنیاست. یعنی احساس میکنم الان نمیدونم چقدر فرق کردی یا نه، ولی کار کردن با تو واقعا کار سختیه. نه به دلیل اینکه مثلا میخوای بگی که میتونی و کارو چیز میکنی سخت میکنی و مثلا اینجوری که نه اینو اینجوری هم میشه انجام بشه، نه اونو اونجوری هم میتونیم انجام بدیم، اونو این شکلیه، اون شکلی و این چیزاست. و من اینجوری بودم که ایول، ولی پای همه چی بودی دیگه. یعنی مثلا این کارو بکنیم، اوکی این کارو بکنیم، اون کارو بکنیم. دیدم که مثلا ایول مثلا تصویر من این شکلی نبود حقیقتش راستش بخوای. یعنی میشه این کار کرد، اون کار کرد. حالا بدبختی ما من شانسم تو دوره افتادم که ما کفگیر خورده بود ته دیگ، بودجه‌ای در کار نبود واقعا. بعد اون دوستمونم دوست رقیبمونم که کلا چیز بود دیگه، یعنی با کلاشینکوف بالا سر ما بود. وصل بود آخر. وصل بود به بمبه رقیبمون. اصلا حالا به نظر من در یه بازی غیر اتیکال، غیر اخلاقی و سخت و پیچیده سخت بود صادقانه دیگه. حالا الان بگم دوباره بحث بی خود باز میشه. نظر شخصی منه که زمین بازی فیر نبود. یعنی هیچ چیز، همه چیز علیه ما بود صادقانه و ما داشتیم دست و پا میزدیم و یه تیم بود که داشت برای زنده بودن میجنگید در یه بازی بسیار سخت پیچیده. و خب از قضا دوچار همیشه مشکل همیشگی بودجه بود. یعنی همه چیز باید بر اساس اینیشیشن و زحمت و واقعا ما جز این بنچمارک های تستیم که واقعا با زیرو باجت مارکتینگ واقعا خیلی وقت کار میکردیم و اکشن انجام میدادیم و سعی میکردیم با اینویشن خیلی کار رو انجام بدیم و بعضی وقت میشد واقعا. نکتهش این یه سری جواب میداد. خب این بازی داینامیکش پیچیده است دیگه. یعنی یه رستوران فارسی بود که اون میتونست گیم چنجر باشه و فارسی در کار نبود. من قشنگ یادمه اون اسم همکارمون یادم رفت توی اون که مثلا شاید واقعا 20 روز رفته بود در پاشنه فارسی کنده بود و نمیتونست فارسی باشه و فارسی در منطقه دولت خودش برگ بازی رو عوض میکرد. تای غذای فارسی. آره تای غذای فارسی بله. و خب نمیشد دیگه. یعنی بازی چیزی بود ولی همه چیز بودن. شبیه تیم بودن که میدونستن ممکنه 7 تا بخورن ولی میرفتن 3 تا بزنن، 4 تا بزنن، 100شون رو میذاشتن 4 تا بزنن. با 7 خوردن گیواب نکردیم ما. من تصویرم از ریحون اینه. یعنی اگه باختیم ما و بازنده شدیم به زبان بیزینس، ولی بسیار بازنده شکست خوردهای با شکوهی بودیم. واقعا قابل احترام بودیم. من افتخار میکنم در یک دوره کوتاه عضوی از اون تیم بودم. چون دونه دونه رو دیدم. نیما رو قشنگ یادمه، همه رو یادمه، همه پشنیت، همه میجنگیدن، میدونی همه تو یه جمعی از رفیقاتم دور و برت بودن که 100 وسط بودن همه. یعنی کسی پا پس پیش نمیکشید. گل دومو میخوردیم بازم توپو میبردیم رو دروازه حریف، نچپیدیم دفاع پارک دباس بکنیم و اینا. این برای من واقعا لذت بخش بود. اینو جدی میگم. یعنی الان که میگم هم چیز میشم قشنگ
من حاجی گریم گرفته داری اینجوری میگی. نه به خدا راست میگم، این خیلی مهمه، اینو خیلی مهمه بگم. به ما باختیم ولی فرق اینه که تو حتی میدونی وارد زمین بازی شده از یه جا به بعد تو احتمالاً بهتر میدونی. پویا که اون موقع پویا بود مدیر عامل اون موقع اولمون، تو تقسیم کرده بودین. نه درست پویا شک مدیر عامل نبود، بابک شد مدیر عامل. پویا نه ولی پویا با من بود. آره پویا کاری که آره. بعد ببین مثلا اینجوری بودم که این خیلی برای من مهمه بگم که احتمالاً الان خیلیا که مثلا اینو گوش میدن اصلا ریحون نمیشناسن واقعا. این ریحون رو احتمالاً خیلیا در جریانش نیستن. اونایی که از 10 سال گذشته واقعا خیلی زمانه ازش. و اینجوری بودم ببین ما میتونستیم ما یه سری آدم‌های غیر وصل، غیر متصل، امیدوار که واقعا نمیخواستیم گیو آپ کنیم. و غمگینم میشم خیلی وقتا. من که کمتر، تو که احتمالاً خیلی هر وقت وارد زاویه این بازی بشی تو احتمالاً برات تروما شده یه سری چیزاش، نمیدونم شده یا نشده، این تو باید بگی. و اینجوری بودم که ببین من حداقل برداشتم از اون نیم سالی که در اونجا بودم این بود که خیلی قابل احترام بود اون ریحون برای من. همیشه خدا قابل احترامه. یه نقطه بولد در زندگی منه. یه تصاویر روزایی دارم که داشتم به یکی از دوستام چند وقت پیش میگفتم احتمالاً خیلی خوشبخت باشی که تو کل عمرت وقتی 70 سالگی داری میری یه مثلا 15 تا تصویر شارپ هنوز با خود برده باشی. چون من الان مثلا احتمالاً هیچ کدوم از ما تصویر چای خوردن ویژه‌ای نداریم که بگیم یه اتفاقی میفته که یه چیزی برات ویژه میشه. و من یکی دو تا خاطره دارم که با همه این 10 سال هنوز HD شارپ در ذهنم در چیز هست، از ریحون هست. و بعید میدونم اگر قضا و قدر و هوا و وضعیت یه کاری نکنه که حافظم کلا پاک شه اینو یادم بره اون روزا رو. بنابراین من واقعا برای اون ریحون واقعا احترام قائلم برای همه آدما. و چیز بود دیگه، یه وقتایی واقعا هم دلم براش تنگ میشه برای اون حس از زندگی که یعنی تو تا دقیقه 90 وایسادن و جنگیدن و اینا به نظر من با شکوه. این برای مهمه که فرمولی برای برنده شدن اون موقع وجود نداشت واقعا. هر کاری ما کردیم، هر کاری که کردیم نمیشد. آره ببین اول از همه دمت گرم که اینا رو میگی. یعنی از یه ورم به منم یه جون دوباره میده، به خاطر اینکه ببین انقدر این تجربه برای منم جذاب و جالب بود که من یه جورایی سعی کردم به واسطه این پادکست زنده‌اش نگه دارم دیگه، میدونی. یعنی یه جورایی سعی کردم ارتباطم هم با بچه‌ها، هم با اون دوران، هم با اون زمانه حفظش بکنم. شاید به قول تو حالت کوپینگ من همینه. و از یه طرف این تجربه رو من اینور نتونستم دوباره خلق بکنم، میدونی. دوباره کورپریت شد اینور، تا دوباره اومدم اینجا، دوباره مثلا با آدمایی که شروع کردم کار کردن و نمیدونم این اصلا تیپشون اون تیپه نبود و اصلا درکم از این رفتاری که من تو اونجا داشتم نداشت. یکی از دلایلی که شایدم هر بار این مدیر عاملیه رو باید بدی اینجوری که آقا ما از یه مدیر عامل یه انتظار کت و شلوار و آدم مقتدر و خیلی منطقی و اینا داریم. این هر واقع من اصلا این بار دیگه این تجربه رو میکنم دیگه، من این پوزیشن رو نمیدم بره. چون هر واقع من این پوزیشن رو میدم بره همه چی به فاک اعلا میره، چون کالچره اصلا کل قضیه این کالچره است و این کالچره از بین میره، میدونی. و اینایی که تو داری میگی برای منم دوباره زنده میکنه این قضیه رو که واقعا توی بازی زمانه‌ای تونستیم و داشتیم انجامش میدادیم و میکرد. و من اتفاقا یه ورش داستان سرایی و خاطره گفتنه، یه ورش من واقعا دوست دارم از این فرصت استفاده بکنیم و برگردیم. چون من که از اون موقع تا الان با تو صحبت نکردم که، ولی بعد از گذشته به قول تو این زمان، این 10 سال، دوست دارم برگردم به عقب و یه سری از مسائلشو بررسی بکنیم. مثلا اولین سوالی که میاد تو ذهن من، این مثلا سوالایی که الان تو ذهن من شکل گرفته، میتونیم راجعش صحبت بکنیم. مثلا یکیش اینطوریه که آیا پس اصلا با توجه به اصلا پس تو چطوری هایر شدی؟ میدونی اگر به قول تو این سوالات و این مطالب و این مقالات و اینا رو نمیدونستی و یهو اومدی انقدر سورپرایز شدی تو اون محیط، آیا من در استخدام کردن تو آیا اصلا اشتباه کردم؟ بعد ولی خب یادم هم میاد که اتفاقا من اصلا رفتم از یک دنیای متفاوت یادم بیارم. یعنی من از اینو برش علمشو داشتم که تو اصلا دارم یه دنیای دیگه میارم، ولی یه تفاوتایی وجود داره که وقتی الان با هم صحبت میکنیم تو داری به من یه آها میگیم از اینجا که آها پس اینطوری بود. مثلا آره من دقیقاً مثلا اومدم با چیچان کار بکنم برای همون یه جمله مارکتینگ
مثلا قرار 3 کلمه فقط بگیم، میدونی مثلا ریحون چه میدونم یک پیشنهاد متفاوت، مثلا همین کل جابه اینه. خب ولی قرار نیست این 3 جمله گفتنه مثلا بشه فول تایم، صبح بیاد شب بیاد، یه هفته بگذره 2 هفته بگذره بعد بیاد بگه آقا نوشتم یه کاغذ بیاره مثلا یک پیشنهاد متفاوت. میدونی یعنی استارتاپ نمیتونه انقدر افورد بکنه و انقدر هزینه بکنه و انقدر زمان بذاره دیگه. چیتیان انتظار داری که همجوری راه میره ایده تراوت کنه ازش یکیشو سری برداری. میدونی در صورتی که شاید تو از اون بک‌گراندی که داری میاد شاید جابه همین بوده، شاید واقعا هفته ها برای برندها وقت میذاشتین که یه جمله روی یه بیلبورد بنویسین. میدونی ما هم همونو می‌خواستیم ولی اون ریسورس و اون زمانه رو براش نداشتیم. میدونی و منم دنبال همین بودم، یعنی منم دنبال این بودم که آقا چگونه مثلا بیاریم لوگوی ریحون خوشحال کننده باشه، حس خوبی منم دنبال همین چیزا بودم. میدونی فقط احساس کردم این نسبت زمانش به این کاره یکی نیست. یکی شاید اینجاست و سوالی که ازم پیش میاد یکی اینطوری که آره و آنبوردینگ ما این مشکل همین الان هم داریم. آنبوردینگ خودش برای استارتاپ هزینه بر است ولی یاد گرفتم که یه هزینه‌ای که باید پرداخت بشه. فقط نکتهش اینه که ریسورسشو نداشتی. میدونی یعنی به کی بدی چون بعد یه نفر دیگه کارش بیاد بیرون اینجا آنبورد کنه و کلا استارتاپ داره اصلا آدمایی رو میگیره که شاید آنبورد نالازمن. میدونی در اون استیتی که ما بودیم. سوال جالبی که برام پیش میاد اینطوریه که پس تو اگر اولین بار تجربه تپسی رو داشتی، اگر تو ریحون استخدام شدی، آیا تو تپسی هم استخدام میشدی؟ میدونی اون موقع بعد از این 5 تا اینترویو، یا اگر برعکس بود چه؟ اگر تو اول تپسی رفته بودی و بعد ریحون اومده بودی چه میشد تکلیف؟ میدونی اینا همه اون داینامیک هایی میشه که من شروع میکنم با ذهن خودم پروسس کردن. شاید خیلی فکر کنن تو این پادکست ما خیلی صحبت میکنیم از گذشته، یعنی من دارم درد و دلم دارم نمیکنم، من همچنان دارم سعی میکنم یه دیتا و یه اینسایتی بکشم بیرون از اتفاقاتی که افتاد، چون من هنوز تو بازی هم حمیدرضا. میدونی من نرفتم بیرون. میدونی و من این بازی رو تا تهش میرم. میدونی من هنوز زندم لعنتی. آره و نه به خاطر استارتاپ، تو هر چیزی، تو هر کاری، من زندگی برای من جذابیتش همینه. چرا از ایران رفتی؟ اون تو بازه زمانی در وهله اول بزرگترین دلیلش این بود که من پاسپورتمو نگرفته بودم اون موقع. یکی این بود و شرایط ایران اصلا ببین به قول تو شرایط نابرابری که داری میگی، ریحون از اون استیج به بعد که دیگه نه تو فاز MVP نه تو فاز نمیدونم مثلا حالا خودتو ثابت کن که تو دیگه تو بازی داری، تو بازی وقتی تو یه استارتاپ اینطوری هستی که تو بازی اونم سفارش چانان غذا، تو اگه اینور بودی الان دیگه بعد میرفتی رو 50 میلیون 100 میلیون دلار ریس کردن، نه که جون مادر یه میلیون دیگه بده، یه 500 دیگه بده و بعد قول و قرارا و هندشیک هایی که من دیگه واقعا ببین مثلا با هر کی دست دادیم زد زیر حرفش، ولی همه میان فاز میگیرن که قول و مردش. میدونی من یه مقداری خودم رو حتی چیز میدونم، یعنی منم اشتباه کم نکردم. ببین من مثلا باید پاش البته سخته اینا رو الان وقتی برمیگردی به عقب گفتنش سخته. من مثلا اگه خودم پول داشتم اون موقع باید خودم پول میذاشتم. میدونی یعنی باید زنده نگرش می‌داشتم. بعد وقتی تو کمپانیو میسپارید به دست نان فاندر، هر چقدر آدمای باحال و بامرام، اون ارقه رو که نداره که میدونی که بخواد بازی رو نگه داره به هر قیمتی شده که. و بازی استارتاپ بازی به هر قیمتی شده است. اصلا تو با این مایندست نباشی میبازی بازی رو. میدونی ولی آره دلیل اصلیم یکی این بود و خستم شدم. ببین حمیدرضا تو الان ببین خودت داری همین الان به گذشته نگاه میکنی، داری خاطرات اینطوری یادت میاد و حالا نکته‌های خوبش یادت میاد، ولی اگه یادت هم بیاد به قول خود کتاب رو دادی میگی سلاخی رو با چیز دادی، به خاطر اینکه منم تو اون بازه زمانی احساس بر اینه که همه چی ناکوکه. تویی که داری الان بعد از 10 سال تعریف میکنی که اون موقع همه چیش کوکه، اتفاقا تو اون بازی زمانی روزاش یادت بیاد همه چی ناکوکه. این که استارتاپیه، اینا کیان، این که نه برنامه‌اش مشخصه، این که اصلا سوادشو نداره، این که اصلا معلوم نیست با کی کار داره، این که اصلا جاش درست نیست، این که اصلا پول نداره، این که اصلا میدونی همه چیش اتفاقا ناکوک بود. ولی خیلی جالبه که از آینده به گذشته نگاه میکنی همه چیش کوک به نظر میاد.
میدونی اون موقع اتفاقا همه چی ریخته به همه چی درب و داغونه، همه هیچکی نمیفهمن، همه دستشون از همدیگه خورده، میدونی همه از همدیگه انتظار دارن که تو چرا کمتر گذاشتی. و جالبه که به گذشته نگاه میکنی حالا اینطوری به نظر یه چیزی بگم، واقعا اینو با اینکه خیلی سابجکتیوه ولی ابجکتیو هم میشه گفت. وقتی گذشته داری میگذری انگار طول یه چیزی بزرگ شده، وقتی تو میخوای برگردی مجبوری دوربینت لانگ شات باشه. این چیزای تو دوربین لانگ شات کوک به نظر میرسه، ولی وقتی به قول تو توشی دوربین چون ماکرو بسته است اوضاع به نظر خوب نمیاد. من یه چیزی از آقای کیارستمی یاد گرفتم، ازش پرسیدم که چرا هر صحنه چرا انقدر لانگ شات، بعد میگفتش که بچه اصلا سینما یعنی لانگ شات. گفتم خب یعنی چی لانگ شات؟ که نمیشه مثلا توش خیلی چیزایی کرد. گفت زندگی یعنی لانگ شات، یعنی اون لحظه‌ای که دو نفر دارن همدیگه رو بغل میکنن، اون نفر یه نفر داره لبو میفروشه، اون گفت زندگی تو لانگ شات تعریف میشه. یعنی همواره تلاشش این بود به ما بگه که ببین ماکرو که هست دوربین، یه لحظه بیا دوربینو بکش عقب لانگ شات، تو لانگ شات تصاویری میبینی که امکان نداره تو اون وضعیت ببین. حرف درسته، من دارم این تیکه ها رو میگم که با لذت ازش میگم. واقعیتش اینه که روزای دردآوری بود، ما داشبورد و اوردر رو باز میکردیم حالمون خراب میشد، پول نبود، فشار بیرونی بود، آدمایی که از بیرون تصمیم گیرنده بودن قضاوت‌های بیرحمانه‌ای میکردن، بازی سختی بود. تو به عنوان کسی که فاندر ماجرا بودی درگیر خیلی مسائل بودی، انگار داشتی جلوی چشمت میدیدی یه چیزی رو به ازمهلاله و از بین رفتنه و نابود شدنه، و واقعا میگم برای تو شبیه تروماست خیلی جاش، ولی واقعا بسیار موضوع سختی بود. یعنی اصلا من اگه زیبا دارم تصویر میکنم حسمو دارم فقط میگم، به خاطر اینکه چقدر اون دوره در زندگی شخصی من تاثیر گذاشته. ولی واقعیتش بر خیلی ها از جمله تو، مخصوصا تو و فقط شاید تو، بس واقعا روزای دردآوری بود. ما داشبورد باز میکردیم یه چیزی جامپ میزدیم یا یه اتفاقی میافتاد، مثلا داشبورد روز اوردرمون تا ساعت 3 بعد 25 تا اوردر بود، ما اینجوری بودیم وات د فاک چرا اینطوریه، دوباره میفهمیم مثلا اینجوری شده، اون اینجوری کرده، این اینجوری کرده و و و و و هر چی سعی می‌کردیم زندگی رو تو کنترل، یعنی من میفهمیدم تو هر چی سعی می‌کردی ریحون تو کنترل بگیری، عوامل خارج از کنترل انگار هی بیشتر و بیشتر و بیشتر میشن. ببین نمیدونم تقدم تأخرش چی میشد. من فهمم اینه اگه من ریحون نمیرفتم در تپسی شانس موفقیتم خیلی کمتر میشد در مسابقه تپسی. به این سوالم فکر نمی کنم برعکسش چی میشد. نمیدونم برعکسش اگه اول تپسی بودم، اصلا اول میتونستم برم تپسی بعد ریحون اینا، نمیدونم واقعا چه اتفاقی میافتاد. اولا خوشحالم این مسیر خیلی تمیز دیزاین شد، یعنی انگار همه چی سر جای خودش بود. واقعا من اول بعد میرفتم ریحون، انگار بعد میرفتم تپسی. خوشحالم برات که میشم. اصلا اگه اینجوری نمیشد خیلی چیزا نمیشد خدایی. خب چون من در تپسی مواجه با یه لول دیگه ای بودم، بازم من رقیبم کامپتیشنم از قضا در سرنوشت من اینه که انگار رقیب من اون موقع حالا زود فود شد اسنپ فود، اون موقع هم رفتم افتادم به یه رقیب با سهم بازار وحشتناک اسنپ. فکر میکنم نمیشد، سخت بود. خب اونجا ذهنا خیلی مهندسی تر، یعنی جنبه کریتیو و مثلا خلاقه من کمتر اهمیت داشت، ترکیب اینا ترکیب مقبول تری بود. واقعا حتما باید این مسیر این شکلی پیش میرفت. یعنی اینجوری بودم که من اگه واقعا ریحون نمیرفتم شاید الان CMO دیجیکالا نبودم. شماره حساب بدم. حق این چیز هست، حق رشد باید بدیم این چیز. ببینم حالا تجربت اون وقت تو تپسی چطور بود؟ یعنی اونا هم به هر حال نمونن استارتاپ بودن دیگه. آیا چون من با میلادم تو دبی خیلی بیشتر رفیق شدم و خیلی بیشتر ما هم رفت آمد کردیم و با طرز تفکر اون آشنا شدم و کلا هم من کم پیدا میشه. حالا تو یه شناخت نسبی داری از من دیگه، من ذهنم یه مقداری این حالت چند وجهی بودنه هم خوبه هم بده، میدونی؟ یعنی تو دوست داری همه کار رو بکنی و اجازه بده که داتا رو به هم دیگه وصل بکنی، میدونی نقطه ها رو خیلی سریعتر میتونی به هم وصل بکنی، اینجوری که اوکی من اگه این کارو بکنم که اون کارو بکنم که این کارو بکنم، اینطوری میشه، میدونی؟ ولی خب مثلا از اون ور میلاد خیلی آدم فوکس، نقطه بین و
یه مسیر رو ببین و برو اونو حلش بکنه. و من کاملا اتفاقا با میلاد خیلی داشتیم راجع به این مسائل صحبت، راجع به این تفاوت‌ها داشتیم صحبت می‌کردیم. حالا برای من الان جالبه که توی اون استیج تو تفاوت ریحون رو با تپسی چقدر میدی؟ آیا مثلا ریحون یلخی‌تر بود و تپسی منظم‌تر و مرتب‌تر بود، برعکسش بود؟ اینو خیلی دوست دارم بشنوم. ببین اینجوری نمیخوام بگم، یعنی دلم میخواد یه جور دیگه بگمش. شما تو و میلاد 180 درجه با هم تفاوت داشتین، واقعا تفاوت داشتین. واقعیتش اینه که من شخصا مدل مغزم و روحیم و سبک زندگیم به تو خیلی نزدیک‌تره تا میلاد. اصلا من ذهنم من سعی میکنم در اوج بی ساختاری ساختار پیدا کنم. علاقه من به ساختارمند بودن نبوده مغزم هیچ وقت. یعنی منو ابهام و آستان ابهامم خیلی زیاده. منو ابهام زیاد نگران یا مضطرب نمیکنه، حتی بعضی وقتا هیجان زدم میکنه. خب و اینجوری نیستم که همه چی باید مشخص توی چیزی باشه و اینا. مدلم این شکلی نیست. من میدونید تشبیه میکنم انگار به دو تا آدمی که دو تا سبک مختلف فوتبال بازی کردن. ولی من فهمم اینه اون موقع تو لیگی که بازی میکردیم سبکی که میلاد میرفت سبکی بود که نتیجه بهتری میداد. یعنی اون سبکی که تو انتخاب کردی پردیکتبل تر و قابل پیش بینی تر. بله. سبک تو اگه ما در شرایط دیگه ای بودیم، جور دیگه ای بود، اوضاع جور دیگه ای بود و البته شرایط عادلانه تر بود. خب اگه قرار بود مارجینالی ببری، اگه قرار بود مثلا با یه نیم گل ببری. آره. یعنی میدونی مثلا تو شبیه تو می‌خواستی زیبا، نمیخوام بگم، میخوام بگم مثلا انگار دو تا فلسفه فوتبالی، یه جایی یه سری فلسفه فوتبالی به درد یه رقابت و اون دوره نمیخوره. یعنی مثلا الان تو با تیکی تاکا بازی کردن قبلا میتونستی قهرمان لیگ بشی، الان با تیکی تاکا بازی کردن قهرمان نمیشی. یه نفری هست با یه استراتژی دیگه جواب نمیده. من فکر میکنم اون تصمیم و اون ساختاری که میلاد چیده بود بسیار هوشمندانه بود در اون دوره، بسیار هوشمندانه بود. خب یعنی قشنگ قاعده بازی در اون زمان در اون شرایط رو کاملا به نظر من تپسی خوب درک کرد. میتونی بازش کنی یاد بگیریم که چه جوری بود؟ حتما میگم. ببین این یه آرت تو بازار بیرحم ایران که تقریبا رقابت سهم شیر نشده. واقعا اگه نگاه کنی به طور پیچیده شیر نمیشه، مگه حالا یه سری اتفاقات خیلی نمیدونم، حالا بذار بعداً شاید راجعش بشه حرف بزنیم. اینجوری بود که خب با اون معادلات موندن تپسی در کنار یه رقیبی که اونم اونجوری مارکت شیر گرفته بود خیلی کار سختی بود. و واقعا تو بهتر احتمالاً میدونی که این کار سخت و تقریبا نمیخوام بگم محال، ولی با شانس کم و میلاد انجامش داد. تپسی هم پول نداشت. من هر جا میرم ماسالا از آسمون همیشه به زمین میباره، از زمین به آسمون میبارید. ما اون موقع هم بودجه عجیب غریب نداشتیم. یعنی اینجوری بود که من میرم تیم‌ها دوچار چیز میشن، میگن که با اینیشیشنتون کار بکنید، پول نیست. و اون تپسی رو تو اون وضعیت با اون رقیب زنده نگه داشتن انصافا یک کردیتی باید به فاوندرای اون موقع تپسی داد. در اون بازار بسیار پیچیده که تو یه کاری می‌کردی ووچر پخش میشد، خب سهم بازار زیاد، تاپ آف مایند سنگین و اون ثروت تاپ آف مایند شدن اصلا ما نمیتونستیم داشته باشیم. و برای تاپ آف مایند شدن تو میدونی پول میخواد. تاپ آف مایند شدن اینجوری نیستش که راحت تو تاپ آف مایند شی. هر چقدر هم کریتیو و اینا باشی، یه نفری اول اومده سهم ذهنی جدی گرفته. ببین یه ویژگی راجع به تپسی هست که من خیلی دوستش دارم که اینو در مورد ریحونم هست. خب من تو تپسی اعتماد به نفس بیشتری پیدا کردم، یعنی خیلی پروداکتیو ترم، پرواکتیو ترم و نقش خودم رو بهتر درک کردم. و اینجوری هم که واقعا با آدمایی کار کردم که میانگین قدشون به نظر من خیلی بلند بود، خیلی بلند بود. و تو برای اینکه تو اینا سری تو سرا در بیاری هر روز باید تلاش میکردی تا نوک پنجه وایسی قدتو بلند کنی. یعنی ببین همشون در تیکه خودشون انگار همه ازلا خوب چیده شده بود. مثلا هومن دمیرشی اونجا اون شکلی داشت پیش میرفت. میلاد داشت فوکس. با میلاد هم کار کردن خیلی کار سختیه. با میلاد کار کردن خیلی کار سختیه. صریح و بدون هیچ تعارف و رک و اساس خیلی بعد مثلا من همچنان مدل خودم بودم. الان دیگه کمتر مثل اون موقع مثلا تیشرت عجیب غریب میپوشیدم و چاپ و اینا. من قشنگ یادم میاد یه تیشرت پوشیده بودم مثلا برای همه‌شون. هنوزم من آدم عجیبی بودم و در اون دوره بالاخره بازم مایندستی، چون بک‌گراندی که من داشتم همه اونا مهندس بودن. شریف دانشگاه تهران، همه‌شون این شکلی بودن. من بک‌گراندم طراحی صنعتی بود تهران و تفاوت داشتم واقعا مایندستی.
تئاتر کار کرده بودم، با کیارستمی کار کرده بودم و اینا. اصلا یه جور دیگه بود. مثلا تیشرت میپوشتم، یادم یه تیشرت پوشیده بودم، یه تخم مرغ نیمرو بود، یه روح جوجه ازش اومده بود بیرون. یه تیشرت دیگه داشتم یه فضانوردی بود با بستنی و یه فضا عجیب. بعد میلاد دفعه پرسید ببین این تیشرتت معنیش یعنی چی؟ بعد نگاه کردم گفتم من اصلا به معنیش فکر نکردم، قشنگ خریدم. مثلا خریدم که معنیش نکنم، باحال دیگه. میخوام بگم تفاوت خیلی چیز داشتیم. ولی واقعا آدما قد بلند بودن. یه حمید مهینی بود که واقعا مایندستشو ما حداقل اون موقع درک نمی‌کردیم. خیلی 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 به نظر من تاثیرگذار بود. یه تیم بسیار خوب فنی بسته بود و واقعا آدم غریبی بود. من نمیدونم تو چقدر حمید مهینی رو دیدی یا میشناسی یا خیلی آدم چیزی بود، خیلی فهم پروداکت. ببین پروداکت مارکتینگ، فکر کنم حمید مهینی طلای المپیاد داشت، استاد دانشگاه تهران بود، از تپسی که رفت تا دایرکتور اوبر یا سنیور منیجر اوبر بود و الان سنیور منیجر انجینیری اوبر. آره و بعدش الان فکر کنم کمپانی خودش رو زده و داره یه جوری کار میکنه. حمید مهینی مثلا سال 96 که من در تپسی بودم، 95 تا اواسط 96، حمید مهینی چیز بود، پروداکت مارکتینگ رسما سعی میکرد. یعنی همه کاراش بر اساس مایندست پروداکت مارکتینگ بود و واقعا هم به نظر من جلو بود و خیلی کمک کرد در فهم یه چیزای من دیگه. یا امیر پاشا که اون موقع مدیر من بود، به بسیار تأثیر گذاشت در این که من بتونم ترکیب از ذهن، من مهندسی خوندم، آرت کار کردم، همیشه خدا عاشق سینما بودم، بین اینا بالاخره تونست مخرج مشترک پیدا کنه. یعنی من تونستم بفهمم جای ترکیبی از آن چیزی که بک‌گراند نیمه انگار بین مغز چپ، سمت چپ و راست مغزم اون جای مورد علاقه‌مو پیدا کردم و به من خیلی کمک کردن. بسیار روزگار چیزی بود، روزگار جالبی بود. ما یه تیم مارکتینگ 6 7 نفره داشتیم اونجا، خیلی کوچولو بود تیممون، خیلی تیم کوچولویی داشتیم. با خود امیر من مستقیم کار میکردم، پاشا، و خیلی روزای درخشانی بود. رقابت سخت بود، ما میجنگیدیم. ساختارش چطوری بود که میگفتی مثلا توی اون ساختار و نسبت به ساختار ریحون اون ساختار برنده بود؟ اینو خیلی دوست دارم ببینم. اگه برگردیم عقب ما چی کار میکردیم؟ مثلا شاید بازی به نفع خودمون عوض میکرد. البته ما ریحون میدونی که بازی به نفعش ریحون رو هیچ نکته‌ای به نظر من خیلی رفلکت کردم روی این قضیه. اون فقط اینوستمنت و پول. تو رفتید وارد بیزنسی شدی که کپیتال اینتنسیو، پول میخواد و ما پول نداشتیم، اینوستورها پول نداشتن، تحریما وارد شد، اینوستورهای خارجیمون دیگه اجازه نداشتن پول بدن و بعد کووید شد، رستورانا بستن و اصلا دوره کووید اصلا پول و فایننس قضیه فاینانشال اینا اصلا خیلی بد شد. یعنی مال ما فقط صرفا پول بود. تو 7 8 میلیون دیگه برمی داشتی میدادی، آخر eventually you gonna figure it out، آخرش یه راهی پیدا می‌کردی بازی رو برنده می‌شدی به هر حال، میدونی. و بعد یواش یواش آدمای منطقی تر، آدمای باحال‌تر، تیم مدیریت درست حسابی برمی داشتی می‌آوردی و این بازی رو من اینطوری میبینم. ولی اون ساختار تفسیر چه تفاوتی با ساختار؟ آیا از کالچر مدیر عاملش میومد؟ آیا نه یک ساختار تعریف شده ای بود؟ من فکر میکنم از ساختار مدیر عامل هم میومد واقعا و یه ددیکیشن جدی وجود داشت. یعنی انگار یه چیزی ببین انگار من فهمم اینا، یعنی الان جواب مشاهده منه، فقط انگار میلاد اون نقطه دوررس مقصد رو یه جای دیتکت میکرد و همه رو سعی میکرد به اون سمت ببره و میگفت همه رو دایرکشنشون برمیگردون به اون نقطه. انگار یه چیزی رو میدید و میگفت با شرایط داینامیک و اینا الان بعد این کارو بکنیم، الان این کارو نباید بکنیم، الان بعد اینجوری انجامش بدیم. خب و سعی میکرد همه رو به اون دایرکشنش برگردون. یعنی میگفت الان این مسیر، سعی نکنین مسیرهای دیگر هم لزوما تست بکنین، بیا روی این دایرکشن بریم جلو. یعنی نقطه جایی که میخواست بهش برسه رو میدید، مهندسی معکوس میکرد، تبدیل به استپای کوچیک‌تر میکرد، ایلان ماسک توری دیگه. دقیقاً انگار نقطه به نقطه رو پیش بینی میکرد و میدید. یعنی فهم من این شکلی بود. ببین مثلا ما در تپسی، من فهمم این بود که میلاد به خاطر بک‌گراندی که داشت اومده بود فکر میکرد تپسی رو میشه مثل مدل اوبر ساخت و واقعیتش که نمیشد مثل مدل اوبر ساخت. به خاطر اینکه اصلا اوبر کجا به لحاظ ساختار اقتصادی، اوبر کجا، منظورم نه که نمیشه ما اوبر بشیم،
اوبر گرفتن یه چیز گرونه، اصلا مدل توی جامعه اروپا آمریکا و اینا این شکل از تاکسی گرفتن، اصلا تو باید به طبقه اجتماعی دیگه باشی. تو ایران آجی ما تاکسی 2 نفر جلو میشستیم، یه نفر وسط میشست، اینجوری بعد هی بلند میکرد اینجاشو طرف بده این ترمز دستی رو بده پایین و اینا، تازه تکس 25 تک تومن کمتر میدادش، چون جات سخت بود. اصلا تاکسی سوار شدن و آژانس و اینا، حالا آژانس یه کوچولو لوکس بود ولی اینجوری نبود کلا، میدونی. اول میلاد رفت سمت این که من فهمم این بود که مدل اوبر بره جلو، یعنی مثلا تپسی یه چیز خیلی مثلا فنسی شیک، مثلا ما اصلا این کمپین رفتیم محترمانه سفر کنید، یعنی یه تصوری از پوزیشنینگ داشت که بعد اینوری بره جلو، این شکلی بره جلو اینا. خب این برمیگرده دیگه، تو مثلا از اومدی و ایران با یه مایندتی و فکر میکنی که خب این میتونه اینجا اینجوری کار بکنه. حتی میگم من ما یه چیزایی لانچ کردیم، میگم زمان گذشته آدما احتمالاً میگن که مثلا یادشون نمیاد، ما اون موقع تپسی پرایم رو لانچ کردیم، من جزش بودم که لانچ کردیم، مثلا سال 96 من مازراتی رفتم رنت کردم و اجاره کردم و یه عالمه ماشینای لوکس آوردیم که آدما مثلا یه لاینی باز کنیم که مثلا چون مثلا به جای اینکه مثلا با 206 و مثلا پراید و اینا برن، یا مثلا مازراتی بیاد دنبالشون، مثلا چون هیوندای بیاد دنبالشون. کاملا اون موقع جواب نداد و فیل کرد و به سرعت من فکر کنم میلاد و بقیه تصمیم گیرنده فهمیدن که آقا اصلا این مسیر نیست که ما بتونیم باش بتونیم، اصلا این مسیر درست نیست. ما سریع باید برگردیم و یه جور دیگه ای مارکت شیر بگیریم، اینجوری نمیشه. تاکسی فرآیند لوکس نیست، بنابراین تپسی سریع خودش رو اداپت کرد با شرایط. یعنی میخوام بگم در عینی که جایی هم میدید عقب میفته، من فکر میکنم دایرکشن رو برمیگردون سریع این کارو میکنه. تو خودت میدونی بعضی وقتا ما در خطا شناختی خودمون میمونیم، هی مدام اصرار داریم به اون چیزی که ما فکر میکنیم کار میکنه. چیزی که ما فکر میکنیم کار میکنه لزوما مهم نیست حتما. یعنی بعضی وقتا این تصور ماست. من یه دفعه تپسی یه دونه چیزی داشت، یه مشاوری داشت، اسمش رو فکر نمی‌کنم آقای اسمش ماجد بود و اینا، تو اوبر خاورمیانه بود و اینا. بعد خیلی آدم باحال و بامزه‌ای بود. من این بیچاره رو هی مثلا گیر می آوردم، بمبارد سوال می‌کردم. مثلا اینجوری بود که مثلا اس ام اس ها رو اینا میگفت ببین مهم نیست تو فکر می‌کنی این اس ام اس قشنگه، مهم نیست تو با این اس ام اس حال می‌کنی، این مدل مسیجینگ سی تی آر بهتری داره، میدونی فرقش چیه؟ اصلا تو مسیجت خیلی رایم و خوشگل و قافیه دار و اصلا عجب شعاری گفتم، عجب تگلاینی گفتم. بعد میگفت who cares، کدومش کار میکنه. بعد و واقعا هم درست میگفت. من با همون از اون روز که دست خطمو تغییر دادم و میگم اونجا کریتیویتی رو من یاد گرفتم دیتا دریون تر کنم، میدونی. یعنی کریتیویتی اگه منجر به نتیجه نشه، ایمپکت نشه، که بعد برید تو آشغال، اصلا به 2000 به درد نمیخوره. ما که داریم آرت کار نمیکنیم، داریم بیزنس کار میکنیم. من برای رزومه خودم که دارم کار من لینکدین کار نمیکنم که یه سریا یه چیزی بذارم بگن عجب چیزی و اینا. آقا تو هیچ کمپینی بدون ریزالت تو نمیتونی راجبش بیای نظر بدی. و واقعا کمک کرد. من مدل مسیجینگ رو عوض کردم با یه سری کیوردهای اول، مثلا میدم سی تی آر هم 5 برابر شده، اصلا دچار بحران معنا شده بودم. گفتم راست میگه، اصلا دیتا داره یه چیز دیگه میگه، دیتا رفتارش داره عوض میکنه و اینا. من تو تپسی فهمیدم ما رو تپسی خوب دایرکشن خوبی پیدا کرده بودیم، یعنی همه هم صفحه سمت یه مسیر دیگه میرفتن. انگار به یه سری فرمول رسیده بودیم، یعنی میدونی انگار آنالیزورای بهتری نشسته بودن و با تحلیل وضعیت میرفتیم و بازی میکردیم و نتیجه میگرفتیم. تو شرایطی بودیم که میدونی بخوام اینجوری بگم، فرقش برای من با ریحون اینجوریه که تو دوست داشتی خیلی خوشگل بازی کنی ولی همه ابزارشو نداشتی. فلسفه مثلا اون مدل فوتبالی تو، اون بازیکن پلی میکره یا مثلا نمیدونم اون کسی که بعد تموم کنه یا اون کسی که بعد دفاع رو جمع کنه رو نداشتی. یعنی این مهمه، نداشتی هم که شاید نبود، شاید پیدا نمیشد، شاید بعد یه جوری بازیامون رو، سبک بازیمون رو عوض می‌کردیم، شاید واقعا بعد یه کارهای دیگه می‌کردیم. حتما که قبول دارم پول نبود اون موقع، خیلی پول مسئله حیاتی اساسی بود و اینا، ولی مثلا اینجوری بودم که شاید بعد زودتر از همه میرفتیم شهرستان ریسک می‌کردیم، شهرهای بزرگ که کالچرشون شبیه تهران لانچ می‌کردیم و بازی رو عوض می‌کردیم. یعنی اوکی تهران رو نمیشه داینامیکش رو تغییر داد، ولی شهرستان رو که میشه زودتر از همه رفت رستورانا رو لاک کرد. مثلا 6 تا رستوران خوب مشهد که اونان که بازیو دارن عوض میکنن، 6 تا رستوران خوب اصفهان و خب یعنی هممون افتاده بودیم انگار توی بازی دیگه. زمین بازی رو شاید میشد عوض کرد. من فهمم اینه که تفسیر جای دنبال زمین بازی عوض کردن بود واقعا. مثلا
ما یهو تصمیم گرفتیم خیلی جهادی جمع می‌شدیم، یه هفته‌ای می‌رفتیم تیم زیرساخت یا تیم اپریشنمون که میرفت کارهای لانچ، آمادگی لانچ تو چیزا انجام میداد مشهد، کل تیم بسیج میشد. یه هفته میرفتیم مشهد لانچ میکردیم برمیگشتیم، میرفتیم شیراز لانچ میکردیم برمیگشتیم و اگریسیو هم این کارو میکردیم و این خیلی تصمیم هوشمندانه بود اون دوره. اینجا بودیم تهران انگار ببین یه واقعی کمپینی لیفت داره خیلی جالبه، یعنی این واقعا بعد کلاس درسه. نقل به مضمون میکنم دقیقاً یادم نیست چه جوری بود و ادبیات و کلمه به کلمش چی بودن، یعنی ولی اینجوری یادمه که در یه شهری یه کمپینی رفت گفت میدونیم ما دومیم ولی سعی میکنیم بهترین باشیم. یعنی تو میپذیری یه جایی این دیگه مال تو نیست و خیلی خیلی ببین یه جمله‌ای من از آقای کیارستمی یاد گرفتم. ببین یکی از بدترین ترورهای شخصیتیمو ایشونی کرد. من یه دوره شانس اینو داشتم، اما اسم بگم من خیلی خوش شانسی ام، یعنی مثلا اینجوری نبوده که همه چی رو خودم فکر کرده بود. روزی که از بچه‌ها میپرسید که ازم رفتیم بچه‌ها شام بخوریم، یکی از تیممون داشتیم حرف می‌زدیم و اینا، بعد داشتم مثلا ازم سوال می‌پرسم. خب من 4 ماه الان نشستم رو صندلی CMOی، زندگی واقعا فرق کرده، یه صندلیه ولی واقعا فرق کرده. خب بعد ازم پرسید که مثلا خب چه جوری، مثلا من آدم خونسردیم آرومیم، با اینکه مثلا بروز نمیدم عصبانیتمو یا مثلا استرابم و اینا. بعضم گفتی که مثلا چرا انقدر خونسردی، چه جوری مثلا انقدر خونسردی، مثلا به هم نمیریزی، عصبانی نمیشی؟ خب استرس فشار یه جای خیلی زیاده و اینا. بعد مثلا بعدش مثلا گفتم والا من کار خاصی نمی‌کنم، من ازم داری میپرسی کار عجیب غریب نمی‌کنم، اون کار خوبی هم که می‌کردم به خاطر این فشار 4 5 ماهه که نمی‌کنم. مثلا اگه ورزش می‌کردم، مثلا چه من پدل بازی می‌کردم، مثلا میدویدم و اینا، اون کارا هم دارم نمی‌کنم. کارهای بدم می‌کنم بدتر. بعد گفتش مثلا نه فکر تو مثلا این مدیتیشن می‌کنی؟ گفتم نه من هیچ کاری نمی‌کنم، واقعا هیچ کاری نکردم، نمی‌دونم چیکار دارم می‌کنم و اینا، ولی فقط فهمم اینه که دارم خوشم میاد از این که تا اگه مواجه نمی‌شدم با یه شرایط سخت‌تر احتمالاً یاد نمی‌گرفتم چجوری راهشو پیدا کنم. یه چیزایی از قبل که نمیتونی یاد بگیری، مثلا تو تا تو بحران مثلا بدون بودجه مارکتینگ کار کردن نیفتی، از بحران نمیتونی یاد بگیری یه کارایی رو بکنی. مثلا اینجوری نیستش از قبل بذار بچه‌ها یه مانور بریم 3 ماه پول نداریم، خب تا توش نیفتی نمیتونی بهش فکر کنی. یعنی این خیلی برای من جالبه. یعنی مثلا من اینجوری بودم که اون 12 روز وحشتناکی که اتفاق افتاد و اینا و واقعا خیلی روزای غریبی بود، من خیلی اذیت نشدم راستشو بخوای. یعنی نمیدونم چه جوری باید توضیح بدم. آب دیده شدیم دیگه. آره نه کلا هم درست میگی دیگه. تو وقتی یه شرایطی رو تجربه کردی، اتفاقا من تو همین هفته‌ای که گذشت شب یلدا بود، ما رفته بودیم وسط رودخونه یخ زده که کلفتی یخش انقدر روش بسته بود، بعد با اره یه مربع بسته بودیم میرفتیم این وسط کولد پلانج میکردیم. ولی من انقدری چون مثلا قبلا کولد پلانج کرده بودم، وقتی رفتم توش خیلی نسبتا ریلکس بودم، یعنی اونقدی اون فشاره نبود به خاطر اینکه قبلا اون تجربهش کردی. و تو وقتی بعضی یا مثلا این که روزای اول ریحون مثلا سایت می اومد پایین و اینا، دیوونه میشدیم زدی تو سر خودت، ولی بعد از یه مدتی دیگه اینجوری که دیگه آقا اصلا یاد میگیری که زدن تو سر خودت فایده ای که نداره، هیچ نتیجه خوبی هم انتقال این استرس به بقیه نداره هیچ. یعنی اثر واسه همین من تجربه کردن و میپسندم. یعنی باید این اتفاق برات بیفته تا بدن تو آروم بشه نسبت به اون اوضاع. برای کسی که اصلا واسه همین یهو میفهمی سن میره بالاتر تجربه یعنی چی، چون بعضی چیزا رو دیگه دانش نیست، بعضی چیزا سیستم عصبی بدن تو عادت کرده بهش. میدونی اینو دیگه نمیتونی، یعنی اونجاست که میفهمی تجربه یعنی چی. اونجاست که میفهمی مثلا یه مربی تو فوتبال گل میخوره ریلکسه، ولی اگه دفعه اولت باشه میزنی تو سر کله خودت، چون سیستم عصبی بدن خودت آماده کرده این قضیه رو براش. و در رابطه با این مثال لیفت هم که میدونی مثلا پوزیشن دوم اتفاقا پوزیشن خیلی سکسیه تو دنیای استارتاپ. میدونی هم هزینت از نفر یک کمتره، هزینه شماره یک یه هزینه اضافه بر سازمانی داره که باید یکم حفظ برند بکنه، یکم باید راه ها رو مشخص بکنه. ببین به هر حال ریحون راهو هموار کرد برای بقیه. اول از همه ما ملت یادشون نمیاد آجی ما رستورانا رو اینترنت دار کردیم، تبلت دادیم بهشون، میدونی ترینشون کردیم. اصلا بابا من جلسه سرمایه گذاری خودم که سرمایه گذارای تکی بودن، جلسه یک من اینجوری که کی آنلاین غذا سفارش میده،
میدونی، یعنی تازه تو باید بیا این شرایط آماده کنی. و اگه یاد باشه کمپینای ما کمپین این نبود که بیاین از اسنپ خرید نکنید، از ریحون خرید بکنید. داشتیم تبلیغ میکردیم که چرا سفارش با تراکت دادن، با تراکت نباید سفارش بدی، مارکتینگ با تراکت، انتخاب رستوران با تراکت غلطه. یعنی یا تلفن، با تلفن چرا سفارش میدی؟ یعنی ما داشتیم توی این لول مارکت رو آماده میکردیم و این هزینه‌های اضافی داره. کسایی که بعد از ما اومدن دیگه این هزینه ها رو نداشتن، این کاستا رو نداشتن، این ترینینگ ها رو نداشتن. و شماره 2 خب سکسی تره به خاطر اینکه سریعتر میتونی خریداری بشی. یعنی به قول تو شاید استراتژی ریحون رو اگر میذاشتی برم شهرستانا رو بگیرم و بعد این دیتابیس و این اپریشن رو بفروشم به نفر اول، خیلی راحت تر. یا مثلا این دقیقاً این مشاهده بود که منم داشتم که مثلا وقتی اسنپ اومد، اسنپ خیلی اگریسیو شروع کرد به استخدام راننده. یعنی سر هر چهارای تو یادت یارو یه نفری بود زده بود استخدام راننده خیلی ولی من یادم مثلا ما تو ریحون خب ما امروز 8 تا بستیم دست میدونی جوری که دادش 8 تا چی باید 50 تا باید میبستی اگر می‌خواستی ولی خب اونم پول می‌خواستی، یعنی باید میرفتی یعنی میدونستی بازی اینطوریه، بری 1-2 میلیون دلار مثلا برداری بگیری 50 نفر رو استخدام کنی، 50 نفر رو بریزی، یا به قول تو هممون بریزیم توی خیابون. که این چنینم بود اگه تو یادت باشه. تو ما که اون موقع که الان باز یادشون نمیاد آنلاین فود اوردرینگ چیه، ما دیجیتالی اوردر رو میگرفتیم، ما زنگ میزدیم رستوران، میدونی سلام علیکم دو تا کباب یه گوجه. و تو موقعی پیک که هم پروموشن داشتیم و هم تعداد اوردرها میرفت بالاتر، کل تیم تو اتاق کال سنتر بود. یعنی از برنامه‌نویس گرفته تا مدیر عامل گرفته تا نمیدونم آقای جعفری و غلامی و همه مثلا اونجا وسط داشتن تلفن جواب میدادن، میدونی. و این هزینه هایی بود که برای ما همه به وجود اومده بود دیگه. ببین یه نکته‌ای که وجود داره در سیلیکون ولی، من اینو چند بار اینم با مشاهده دیدم و چند بارم تجربهش کردم. یه نکته‌ای که پول داره، پول فقط صرفاً هم جدا از بحث بنزین و اینا که حالا بنزین هم مثال درسته، یعنی فقط بحث مالیش نیست، به تو بخشندگی میاره. یعنی تو بنزینت کمه، اگه یه چهارراه رو اشتباه بپیچی دیگه باختی، تمومه. ولی بنزین تو ماشت باشه اشتباه هم بری، خب میری دور میزنی دوباره میای برمیگردی سر راه دیگه. این بخشندگیه رو بعد تو سیلیکون ولی نکتهش بخشندگی بالای زیادی داره، میدونی. یعنی بچه‌ها از خیلی زود شروع میکنن به کوشش و خطا کردن و یاد گرفتن. چه بسا که مثلا منم الان اینجا تو این استارتاپ اینجام چقدر خطا کردیم فقط به خاطر اینکه شاید یه مقداری اینوستمنت اولیه‌مون بیشتر بود، خطاها ما رو نکشت، میدونی، و تونستیم زنده بمونیم. میدونی حرفت خیلی حرف درستیه. ببین صادقانه بهت بگم، یهو جامپ بزنم به این روزام الان خارج از کار دارم میگم، حالا دوباره برمیگردیم به اون مسیر و کار و اینا، ولی غمگینم و عصبانی در آستانه 37 سالگی، به خاطر اینکه نمیدونم آدم از این جایی که دچار فقر واژه کلمه میشه واقعا، به خاطر اینکه امیدوار بودن عجیبه، ناامید بودن عجیبه، کنشگری عجیبه، کنش نکردن عجیبه. ببین میدونی اون موقع دوره درخشانیه، من نمیدونم ما چطور میخوایم اینو فراموش کنیم. این انگار ما هر دوره که یه تفنگی دستمون افتاده یه تیر توشه، به جای اینکه بگیریم سمت برای جلو رفتن با قدرتش بریم جلو، یه وادارمون کردن تیر رو بزنیم تو زانوی خودمون. این غم انگیزه. یه دوره یه سری آدم اومدن ویژنری از اون سر دنیا، از اینجا تو ایران، بابا مثلا عجیب سال 85 دیجیکالا زدن دیگه بابا. هنوز یاهو مسنجر، هنوز ما با دخترها تو یاهو مسنجر چت میکردیم، نمیدونستیم طرف سارا 68 نوید 70 اصلا خیلی دوره غریبیه هنوز اینترنت تو ایران. من میخوام بگم بعد میاد جلو یهو یه جهش اتفاق میفته، میشه مثلا دوره درخشانی که همه اومدن داینامیک رو خوب فهمیدن و اینجا که بیا بریم یه چیزی بسازیم واقعا از صفر. و عوامل محیطی غمگین و آدمو نابود داره میکنه. من اینجوریم که آقا یه سری آدم اومدن بسازن، مثلا الان کجان دارن چیکار میکنن؟ الان دونه دونه‌شون رو بیا برگردیم کجان و دارن چیکار میکنن. بعد تو با این بک‌گراند میری تصمیم میگیری الان چیزی رو بری از اول بسازی. کسی بیاد درس زندگی شما رو ببینه میاد چی میخواد از تو بهش منتقل شه. یعنی ببین اینجوری هم که
باید بپذیریم که این جمله های مثلا چیزی که الان واقعا در یه روزگاری هستیم، بهانه ها از ما بزرگترن و این واقعیت دیگه، نمیتونی نگی. الان بهانه ها از ما بزرگتر شدن. ببین این داستانی که تو داریم یه خیلی درسته. من یه نکته رو اینجا بگم، به خاطر اینکه وقتی من اون اول بهت میگم من هنوز تو بازی ام، من هنوز زنده ام، اگه از شوخی سطحش نگذری این حرفه یه معنی داره. من احساس میکنم خیلی از آدما، کسایی که به قول تو همون بازی زمان این بازی رو شروع کردن و اینا، خیلی ها مهاجرت کردیم دیگه و مهاجرت فشار داره روت، مهاجرت سخته، مهاجرت هزینه داره، بعد ازدواج کردی، بعد به یه نفر دیگه متعهدی، یه نفر دیگه ازت یه سری انتظارا داره، باز دوباره بحث پول پررنگ‌تر میشه، شاید مثلا حتی خانومت بچه بخواد، خودت بچه بخوای، یه لایف استایل دیگه رو بخوای بری. من وقتی بهت میگم من هنوز زنده‌ام، منظورم اتفاقا از همین زاویه است. یعنی اینطوریه که من یک سری از راه و روش‌های منطق و معمولی زندگیمو نکردم، تعهد ندادم، بچه دار نشدم، هزینه زندگیمو نبردم بالا، خونه‌ای که دوست داشتمو نگرفتم که زیر بار مورگیجش نرم، که همچنان این سبکیو داشته باشم که بتونم حرکت انجام بدم، که بتونم اگرم باختم با کلم خوردم زمین، باز با یه ماه بیمارستان، 2 ماه بیمارستان حل شه. میدونی؟ بنابراین میفهمم که این حرفی که تو داری میزنی، این یه پس کردنی چیز طبیعیه، همه آدما اتفاقا باید بخورن که بشه تجربه، ولی این یه پس کردنی ما رو بازی میکنه بیرون و این غم انگیز و ناراحت کننده است. کشور باید بتونه به جووناش این شانس، این زمین بازی رو بده که نمیده. بعدش هم هر کی با یه چک میفته بیرون شروع میکنن به لوزر بودن و تگ و لیبل به چسبیدن. اصلا ببین داشتم اتفاقا تو راه داشتم با مهدی میومدم، داشتیم بهم میگفتیم که ببین من 20 سالگیم 88 بود. اولا من بهت بگم من خوشبختم اون سالا رو دیدم واقعا، یعنی اصلا بابتش ناراحت نیستم. من از اون معدود آدمایی، یا شاید نمیدونم چقدریم، که از مواجهه با همه بالا پایینی‌ها خیلی خوشحالم که چیزای مختلف دیدم و تجربه کردم و اینا، خیلی حال میکنم باش، با همه‌شون حال میکنم، حتی اگه برای بعضیا هزینه داده باشم واقعا. ولی اینجوری هم که ما تو 20 سالگی خیلی امیدوار بودیم و من نمیدونم الان آدمایی که در سال 1404 20 سالشونه چقدر امیدوارن واقعا. نمیدونم، جدی نمیدونم. ما واقعا فکر می‌کنیم دنیا رو میشه تغییر داد، میشه جهان اطراف تغییر داد، میشه به جلو رفت. نمیدونم الان چه جوریه واقعا، یعنی نمیدونم واقعا. یعنی امیدوارم ما حداقل قشنگ یادم احساس می‌کردیم کارهای بزرگ میتونیم بکنیم. نمیدونم الان آدمای 20 ساله چه جوری فکر میکنن. ببین یه چیزی میدونم، در عینی که هر شب، ببین خیلی بعد هر شب تردید میکنی. اولا ببین مثلا احساس میکنم امید داشتن، الان همه چی اینجا، ببین انقدر در یه شرایط اجتماعی قرار گرفتیم که هر کاری میکنی قضاوتت میکنن و به یه خود تخریبگری رسیدیم. یعنی انگار همه تمایل دارن به هر کسی به عنوان یه چهره، یه منجی نگاه بکنن، میبرنش بالا و به سرعت تخریبش میکنن و نابودش میکنن. چه بلایی سر ما داره میاره؟ کنشگری رو به صفر میرسونه، چون هیچ کاری نکنی راحت تری. واقعا فاجعه است. کدوم دوره ایه که شما با هیچ کاری نکردن راحت تری؟ هیچ کاری نکنی، چون هر کاری بکنی یه خطی روش میخوام بندازن. این خیلی وحشتناکه. این معلومه که آدمایی که باید کنش کنن رو پسیو میکنه و این خیلی شرط اجتماعی عجیبیه. من یاد ندارم واقعا ما در این شرط قرار گرفته باشیم که اون کارو بکنیم، میگه آها این الان با اون یه قطعه موزیک بدی، آها الان مثلا بخوای اون کار، بابا حاجی بی خیال. اصلا خیلی وقتا فکر نمی‌کنن، بر اساس احساسشون دارن تصمیم میگیرن. این چه بلایی سر همه یعنی میدونی من همیشه فهمم این بوده امید داشتن وظیفه است، فریضه نیست واقعا. یعنی وظیفت امیدوار باشی، وظیفه. من بر شخصی خودم میگم نه به اینکه وضعیت خوبه و اینا، یعنی چند چیزی که دارم همینه. هرچند که اون سر طیفش اینه که آقای بیضایی جمله میگه که میگه آدم ناامید از یه جهتی خیلی قابل احترامه، چون کنشگره. تو وقتی به ناامیدی میرسی دیگه شروع میکنی کنش کردن. ما در یه وضعیت عجیبی هستیم، امیدواری جرئت نمیکنی کار بکنی، ناامیدی هم هیچ کنشی نمیکنی. این چه سیچویشن، چه موقعیت جدیدیه؟ من واقعا نمیدونم این چه موقعیتیه. برای شرایط غریبیه. تو همین شرایط غریب بازم آدمایین که دنبال اینن که ببین تو رفتی اونجا مهاجرت کردی، کانکشن تو عجیبه ول نکردی. همه آدما شبیه تو همچنان انگار دنبال بهونه‌ای ان که یه چیزی اینجا نگه دارن.
نمیدونم واقعا، شاید تو هنوز تو ذهنت شاید فکر کنی آقا من یه روزی دوباره برمیگردم و یه کاری میکنم، بازی تموم نشده و من هنوز اینجا یه کاری دارم انجام بدم. ولی اینجوری هم که امروز که داریم اینو با هم ضبط میکنیم، مثلا اینجوری هم که ببین امروز که داریم ضبط میکنیم همه ما ارزش پولمون 5% کمتر شده دیگه. سر شدی یا مثلا میفهمم مثلا خبر خیلی عجیبی نیست، در 2 ماه گذشته 20% ارزش پولت کم شده. غریبه دیگه، بسیار غمگینم میکنه به عنوان کسی که انتخاب کرد مهاجرت نکنه و ازش پشیمون نیستم، صادقانه بگم من ازش پشیمون نیستم. ولی نمیتونی تو این وضعیت باشه آدم خوشحالی باشی. برای من اینجوری نیست راستشو بخوای. دیشب اتفاقا ما با نیما داشتیم پدل بازی می‌کردیم، داشتیم برمیگشتیم. نیما رو نمیدونم یادته یا نه؟ بله. آره. بعد اتفاقا این بحث رو هم کردیم و گفتم الان ملت همه میگم مهاجرت، همین حرفی که الان زدی مهاجرت نکنه پشیمونی نه. من الان اینجوری بودم که ملت از این مهاجرت چه برداشتی مگه دارن؟ چون داشتم صحبت می‌کردم، گفتم حداقلش مثلا من الان توی مثلا با مامانم صحبت میکنم یا با بچه‌ها صحبت میکنم و اینا، خب توی مثلا یا خواهر من الان برگشته ایران کرکوپرش ریخته، میدونی بعد از یه مدتی کرکوپرش ریخته، اصلا میگه من دیگه سفرهای خارجیمو میکنم به ایران، میدونی. ولی توی ایران مثلا ما همش میگیم که رستورانای شیک و نمیدونم همش برو دوره هم و یا همش کنار هم و خونه هم و یا غذا بیرون و اینا. به چه بهانه‌ای؟ به بهانه‌ای که در ایران تفریح نیست، تنها تفریح خوردنه و تو رستورانیم. من داشتم به نیما گفتم ما همینم که اینجا نداریم که، میدونی. یعنی اینا به این بهونه این که ما تو ایران هیچی نداریم، حالا نمیخوام بحث دیدی که ملت هم اینجوریه که ولی شما بیمه دارین، شما نه واقعا به خدا بعضی موقع من هر از گاهی هستم که هم آخرش هم دیدی که اگه ناراحتی برگردین هم برات می‌نویسن، میدونی. ولی من منظورم اینطوریه که ما اتفاقا اینجا خیلی زندگی ماشینی داریم. صبح خواب پا میشیم، میدونی، یکم میریم سر کار میکنیم، میایم خونه، بیلامونو باید بدیم، پرداخت بیلامونو بکنیم، شب بتونیم یه باشگاهی بریم، برگردیم خونه میخوابیم. و اون رستوران رفتن ها اینجا خیلی لاکچریه، میدونی، اون هزینه های به رستوران رفتن و این داستان ها رفتن. یعنی من داشتم به نیما واقعا گفتم توی ایران به بهانه این که ما هیچ تفریح نداریم همه بیرونن و بزن برقص و اینجا زندگی دو روزه و به امید آینده نداریم، گفتم این که این ورش هم خیلی براق نیست، میدونی. ببین الان مثلا بهتر این جمله که بهت حال دادن اگه بنویسن اگه ناراحتی برگرد، الان مثلا این تیکت برش بزنن میگن آها ببین من داره تعدیل میکنه شرایطو. این الان وصله به یه جایی که داره میگه ببین آره. خارجم خوب نیست مردما. ولی یه نکته وجود داره بابا، آدم اولا که بابا لعنتی ها اینجا آدم تو وطنش خوشحال‌تره، این که اصلا تو شکی نیست. مگه میشه آدم، نمیدونم، من حداقل اینجوریم. حالا دوباره منم هر کی هر چی بگه. آره ببین یه اتفاق خیلی عجیبی افتاده. من اتفاقا دیشبم کوشیار اومده بود تورنتو، داشتیم با هم دیگه صحبت میکردیم و اینا، میگفت آدما خیلی فازشون اینه که تو مثلا تو دو لبه بازی میکنی مثلا وسط بازی. آخه به خاطر که یه اتفاق عجیبی هم افتاده دیگه، یک نیروی متخاصمی حمله کرده. خب بعد از یه ور اینجوری که یه سری‌ها میگن آقا این حمله خوب نیست، یه سری‌ها میگن آقا بزنه داغون شه تموم شه بره، مثلا میدونی یه دوگانگی وسط به وجود اومده. خب و اگر بگی نه این حمله نه، میگی پس تو میخوای این شرایط اینطوری بمونه. و بعد بدبختیمون اینه که هر اتفاقی که پیشرفت مارجینالی داشت، اصلا اصلاح کردن و درست، اصلاحات نمیگم، و درست کردن یه کاری، تو که با یه حرکت نمیزنی 180 درجه همه چی عوض شه، هی ترمیمای بهتر باید بکنی دیگه. ولی تو از این بهتر شدنهای کوچک هم میترسی. بعد این احساس میکنی هر کوچک شدن، بهتر شدن شرایط به شکل خیلی مارجینال و کم، شرایط فعلی رو پس داره تثبیت میکنه برای بلند مدت، تا حالا بلند مدت هی ریزیز بهتر بشه. اینم نمیخوام. و آدما دارن میخورن تو هم دیگه، میدونیم. یعنی هر دو طرف قابل درکه، هر دو طرف they have a point. واقعا هم شرایطی وجود نداره که مثلا بتونی به درک بکنی، ببینی مثلا کدومش درست تره کدومش غلط تره. هممون افتادیم به جون هم دیگه. ولی به نظر من وقتی میفتی به جون هم دیگه برندش مشخصه کیه. یعنی دوباره به قول تو استارتاپ اگه نگاه کنی اوتپوت بازی چیه، به هاوش کار ندارم، میدونی اوتپوتش چجوریه. اوتپوتش اینه که افتادیم به جون هم دیگه. غم انگیزه دیگه. مثلا از هر چیزی دو قطبی داریم میسازیم. اصلا
من دلم برای استارتاپ ها میسوزه هر از گاهی این اخباراش میاد که این با اینه اون اینجوری که داداش من خودم بودم میدونی با چه بدبختی داری کار میکنی دیگه، نزن این بنده خدا رو. شاید هم به غلط ها، من که اونجا نیستم دیتای بک، چون میدونی ما خودمون، چون من اینو خیلی دقت کردم، من خودم چون خیلی دروغ نمیگم، میدونی واسه همین مثلا یکی یه دروغ مشتی میگه، من معمولا 90% اینطوری هم که بعید میدونم داره دروغ میگه، چون خودتون کارو نمیکنی خیلی سخته برات که بخوای درک کنی یکی دیگه یه کار اونجوری عجیب میکنه، میدونی، یا یکی یه کار لش میکنه اینجوری که آقا مثلا یا یکی میگه داداش یارو این کارو کرد، میگم بابا بعید میدونم آجی کی آخه این کارو میکنه، میدونی، نمیتونم، برام قابل هضم نیست. واسه همین مثلا این داستانایی هم که میشنوی که این کارو کرده یکم نایوم تو این قضیه، یکم خامم، چون مثل آدما از پس کارهای خیلی عجیب غریبی برمیان، میدونی، و چون تو برنمیاد یکم چیزش هم برات سخته. یعنی بعضی موقع مثلا اونجا که پشت استارتاپ ها و اینا میری در میای اینا یا یه چیزی پشتش باشه تو همون وقت آش نخورده و دهن سوخته بشی. حالا بماند خلاص روزگار غریبی است و درست هم میشه. همون حرفی که زدی، هیچ راهی جز امید داشتن نداریم. منم برمیگردم ایران. مثلا شاید همین به زودی بیام، یعنی الان اصلا دارم جمع جور میکنم بیام برم به سمت دبی و بعد نزدیک ایران باشم. آخه من نکته‌ام ببین، من یه مقداری با ایران، ببین من یکم اینترنشنال بودن رو میخوام. من خیلی فاز اینه ایران در ایران، من اینجا ایرانم باشم، من بیرون و این تو بیرونم، میدونی، یا بمون ایران. من فازم یکم با دنیا کار دارم دیگه. من با اصلا من یکم مشکلم تو ریحون اینجوری بود که هممون ایرانی بودیم، میدونی، یه ژاپنی، چینی، کره، چیزی، دو تا آدم دیگه با دو تا مایندست دیگه، با دو تا رفتار دیگه، با یه کالچر دیگه، میدونی، یکم اینم برای من عجیب غریب بود این چیزا. یعنی عادت کردی دیگه به دنیا به این شکل نباشه، مثلا یکم مالتی کالچر باشه همه چی. برای آره، واسه همین ان که برمیگردیم. حالا پدل هم بعد با هم بازی کنیم 100%. پدلت هم خوبه و میبری؟ فکر نکنم تو بتونی منو ببری، راست شو. اینو حتما میبرم. ورزش من فکر نکنم وا بدم، ولی باشه. نه اتفاقا من اگه پینگ پونگ، بسکتبال، والیبال، پدل، شنا، هرچی، روپایی، تاس بازی، هر کاری کنی. بیا بازی کنیم، بعداً دیتاشو شیر میکنیم کی برد. شور باشه. جات خالی که دیشب ما یه آبجو برگر بردیم، یعنی آلردی رو برد من اینجوری دارم زندگیو می‌گذرونم. دبی هم پر زمین پدله. خیلی آره آفرین، اونجا خیلی باحال. ببینم حالا تجربت الان در دیجیکالا چطوره؟ حالا اصلا یکم توضیح به ما بده نقش CMO چیف مارکتینگ آفیسر. آیا تو توی نمودار منابع انسانی توی قسمت مارکتینگ بالاترین پوزیشنی و تو به کی رپورت مستقیم میدی؟ تو به CEO، به مسئول طباطبایی مستقیم رپورت میدی؟ بله. یکم توضیح برام بازش می‌کنین چه جوریه؟ کجاشو می‌خوای باز؟ کلا میخوام اصلا این CMO رو برای ما به تصویر بکش که چه پوزیشنی هست، اصلا وظایفش چیه، چی کار میکنه، چند نفر زیرشن، کارش چیه، به کی گزارش میده، هدفش چیه، چه جوری اندازه‌گیری میکنه کارشو. فرض کن ما اصلا نمیدونیم CMO چیه. ببین آره، من در این 6 سالی که در دیجیکالا بودم ابتداً با عنوان پوزیشن کامیونیکیشن منیجر رفتم، بعد شدم کامیونیکیشن اند کمپین منیجر، بعد شدم سنیور کامیونیکیشن اند کمپین منیجر، تیم برندم گرفتم، بعد تیم کمپین رو تحویل دادم چون تسکامون هم زیاد بود، شدم دایرکتور برند اند کامیونیکیشن و سرآخر 4 ماه پیش شدم CMO دیجیکالا. مسیرم هم اینجوری بود که خب ابجکتیوهای در مختلفی در سازمان داشتم دیگه. خب تو کامیونیکیشن بیشتر انگار سرویس میدی، یک تیم سرویس دهنده‌ای و کمک میکنی بقیه به اهدافشون بر اساس ابجکتیوا برسن و تو داری همراهی و همکاری میکنی. و بعدش در واقع که کمپین رفتم، اتفاقا از اون نقطه شدم اونر تارگت های اصلی، مثل تعداد سفارش روزانه، تعداد آیتمی که در دیجیکالا فروخته می شود، چون هر سفارش متشکل از تعدادی از آیتم هاست که در یک سبد، در یک بسکت قرار می گیره. و بعدش همزمان تارگت اکتیو کاستومر هم داشتم که اینا رو باید باز کنیم. اکتیو کاستومر مثلا چی، اینا یا چیکار کنم؟ خیلی کوتاه بگی بعد نیست، چون الان طبقه 16
خدا رو شکر نسل جدید پاش باز شده و داره از شماها یاد میگیره بابت اینکه اصلا این پوزیشن آره اکتیو کاستومر هم ترجمه این بود که چه تعداد کاربر جدیدی یعنی اکتیو کاستومر. میبینم که دیگه وارد این اصطلاح شدی، بازش میکنی، توضیح میدی. ببین اینجوری هم که من اون موقع از ترسم تبدیل به نقطه قوتم شد و دیپ شدم و خوندم و کورس اینترنشنال گذروندم و رفتم توی مارکتینگ و هنوزم که هنوزه اون ترسم یه ویژگی وسواسگونه، یه چیز همش مدام میخونم نگاه میکنم، مثلا چه میدونم یهو پیدا میکنم یه اسکات گالووی که عجب مثلا آدم تالنتیه تو ترکیب برند مارکتینگ و هی پولامو میریزم، دلارم که خدا رو شکر گرون میشه برای و صادقانه ازش پشیمون نیستم. اینجوری بود که اکتیو کاستومر داشتم میگفتم که میشه تعداد کاربر جدیدی که میان به علاوه تعداد کاربرانی که هستن منهای اونایی که توی بازه زمانی مشخص دیگه در سیستم تو نیستن و سفارش نمیدن. این تارگت ها رو داشتم 2 سال در واقع 1 سال و نیم این بلک فرایدی 1399 رو داشتم. بعد دیگه چون در واقع فوکس برند اومد قرار شد که یه سری کار رو انجام بدم، این تیم رو دادم و این کمک کرد که خیلی دیجیکالا رو خوب بشناسم در شکل‌های مختلف و داینامیک دیجیکالا رو بشناسم. 4 ماه پیشم که خب در واقع انتخاب شدم به عنوان CMO، الانم با محسود کار میکنم. چه جور شرکتیه تو اون اسکیل؟ یعنی تویی که تجربه استارتاپ ها حالا زیر 100 نفر رو دیدی و الان یه شرکت بزرگ داری کار میکنی، آیا همچنان دینامیک این کمپانی همان حالت استارتاپه؟ چون به هر حال وقتی ما میگیم کمپانی‌های بزرگ همه فکر کنم مثلا حالا 1000 نفر با هم دارن کار میکنن. کمپانی بزرگ هم دوباره تیک‌های کوچیکی که دوباره شبیه استارتاپه. تیمای 10 نفره، 15 نفره، 5 نفره دارن با هم دیگه کار میکنن. مثلا ملت میگن گوگل داره با اونم توی یه اتاق با 10 نفره دیگه میدونید در روی پروژه کار میکنه. یعنی اینجوری نیست که مثلا حالا همه فکر میکنن که آره ببین مثلا این فرقی که داشت برای اولین بار من از شرکتی که نفر دوم بازاره رفتم به کسی که نفر اول بازار با اختلاف و خب این فرق میکرد. الان دیگه نفر دوم بازار کیه؟ یه زمانی با میل و نامی داشت تلاش میکرد که اون باخت، الان دیگه کی میشه دوم؟ ببین روی این جنس بیزینس مونوپولی شد. یعنی اینجوری آره. فکر کردی گفتی مونوپول شده. ببین مونوپول، البته میخوام بگم شرایط خود تغییر کرده. یعنی مثلا اسنپ پی هستش که به واسطه سولوشن کردیت داره یه قسمتی یعنی در بازار کار میکنه و اینا، یا اسنپ شات، ولی خب خیلی فاصله زیادیه. ولی خب ما به عنوان کسی که در واقع با مجموعی از کالاهای زیادی هستیم که در همه کاتگوری‌ها هست، طبعا در بخشی از کاتگوری‌ها به صورت تخصصی رقبایی داریم دیگه. یعنی مثلا در موبایل یه بیزینسی هست که بیشتر روی کالای الکترونیک، روی هلث اند بیوتی یعنی آرایش بهداشتی رقیبی وجود داره. ولی این شکل که در واقع از ای کامرس که اند تو اند همه محصولا رو داشته باشه، خب نه. و فرق می‌کرد دیگه. یعنی ماجرای تفاوتی داشت که شرکت به یک ثباتی رسیده و یه سری چیزا رو ازش گذر کرده و عبور کرده و به یک استراکچر قوام یافته‌ای رسیده. یعنی من با این تجربه مواجه بودم. کاملا ساختار یافته‌تر، تجربه خوب حضور آدمای خارجی و انتقال دانششون وجود داشته. آدمای خارجی بسیار زیادی بودن، حداقل تا دوره‌ای که من بودم تا 2 سال بودن. CCO در واقع ایرانی نبود، آدمای تکنیکال داشتیم ایرانی نبودن و آدمای اینترنشنال داشتیم و واقعا بیزنسی مثل دیجیکالا که یه چیزیه که شبیهش وجود نداره، اینجوری نیست که تو مثلا بشینی یهو میدونی وقتی بقیه 20 سال مثلا زودترین بیزینس رو زدن و خیلی بهتر بلدن، یه سری باید بیان دانش رو منتقل کنن دیگه. اینو تو نمیتونی بشینی واسه خود که کشفش کنی یه سری چیزا رو. یعنی میتونی کشف کنی ولی زمانو که خیلی چیز حیاتیه از دست میدی. یه سری میان با حضور 6 ماهشون تو رو 2 سال 3 سال جلو میندازن.
چون طرف رفته مدل مثلا پردازش یک کشور دیگر رو دیده و تو مجبور نیستی کشف کنی و ای زمان بذاری و خطا بکنی. اون میاد میگه آقا اینه فرمولش و چرخو از اول قرار نیست اختراع کنی که واقعا یه جایی لازم نیست از اول اختراع کنی. خب خیلی ساختار یافته تر بود و اینا، قشنگ فیت تر بودی و من توش برام فیت تر بود. من چیز جالبت بگم، من تا قبل از دیجیکالا هر جایی بیشتر از 1 سال نموندم، بیشتر از 1 سال و 1 روز هم نموندم و احتمالاً یه تفاوتی هم برام وجود داره که اینجا 6 سال و الان مثلا نزدیک 2 ماهه که بیشتر از 2 ماه، 6 سال و 6 سال نیم شده الان، تقریبا 6 سال و نیمی که دیجیکالا. و چجوری این اتفاق برات افتاد؟ چون تو به عنوان سی ام او هم استخدام نشدی، به سی ام اویی رسیدی. آره اینم برامون این مسیر هم یه توضیح بده و کلا هم الان تو به عنوان پوزیشن سی ام او به چند نفر دایرکت لاین به تو گزارش میدن؟ یعنی تیمت چجوریه؟ الان بازش میکنم. ببین اولا یه چیزی بهت بگم، در دیجیکالا به کرات این اتفاق افتاده، آدما من اونجا به عنوان منیجر وارد شدم ولی به کرات اتفاق افتاده، آدما از پوزیشن‌های پایین شروع کردن و به حداقل سقف اون پوزیشنی که توی اون فیلدی که کار میکنن رسیدن و این خیلی پیغام خوبیه برای من. یعنی این احترام منو به سازمان چند برابر میکنه که ببین اینجا یعنی ته نداره، اینجا یعنی اگه بجنگی بخوای و اینا و شرایط برقرار باشه میتونی تا تهش بری. ولی موقعی که جوین شدی این لدر این نردبانش مشخص بود که اگر به اینجا برسی بعد به اینجا میرسی، بعد حقوقت اینجوری بیشتر میشه، بعد به اینجا میتونی تغییر تایتل بدی، یا نه همه اینا با صحبت و گفتمان اینا شد؟ چون تو شرکت‌های بزرگ که میری تو یه نقشه راهی داری که تو اگه تو این پوزیشنی اول مثلا انجینیرینگ L1 بعد L2 بعد L3 بله وجود داشت که شما اول یعنی اینجوری بود ساختار که شما منیجری، بعد سنیور منیجری، بعد دایرکتوری وجود داره و بعدش سی لولی وجود داره. صادقانه اون روزی که رفتم اصلا تهش دنبالی نبودم که سی ام اوشم، یعنی اصلا فکر نمی‌کردم قراره تو آینده چیکارش کنم. من چنین چیزی نداشتم اولش، ولی چنین چیزی وجود داشت. میگم ساختار یافته تر بود همه چی و سازمانم اینا رو خوب تونسته بود به نظر من فرم کنه. میخوام میگم به هر حال یه چیزی از یه چیزی عبور کرده بود دیجیکالا، مشخص بود به شرایط ثبات رسیده و تونسته خوب یه بار دیگه هی خودشو در واقع در تطبیق بده و بهتر کنه و برای رشد بیشتر سعی کنه سیستم بروزتر و چیزتری درست بکنه، افیشنتری درست بکنه. اینجوری بود که بعد اولش فکر نمی کردم دیگه و اول راستش بخوام من خیلی آدم صبوریم کلا، یعنی عجله ندارم، یعنی اینجوری هم که نمیفهمم برای چی عجله کنی. عجله اصلا من غریبه، یعنی من صبر و حوصله‌ام زیاده، یعنی هیچ وقت عجله نکردم. یعنی مثلا اینجوری نبودم که الان بودم پول در بیارم، پول در آوردم نه دویدم که پول در بیارم، ندویدم، یعنی مدل من نیست حقیقتش راستش بخوای. طرفدار آدمای صبورم تا اونایی که بیشتر عجله میکنن. یعنی میخوام بگم اینجوری بوده که من فهمیدم شورت کات وجود نداره، مثلا یه چیزی رو بزنی اینجوری شو اینا، اصلا اینا فقط تو فیلم‌های کودکان و یه سری فیلم‌های مثبت 18 است که تو مثلا فقط اتفاق میفته. اینجوری که یه فرمول معجزه‌آسایی وجود داره تو مثلا 2 ماه میتونی یه چیزی رو به دست بیاری، این اصلا با زمان رابطه مستقیم داره و واقعا زمان نمیتونی، باید حوصله کنی و تحمل داشته باشی. نمیتونی مثلا این فقط تو مثلا نمیدونم حالا الان بگم میگن مثلا چیزی، من بعد 36 سال برای اولین بار مثلا 3 ماه پیش از ایران خارج شدم، تازه سربازیمو گذروندم و اینا. بنابراین به عنوان یه آدم اصلا دنیا ندیده فقط دارم میگم که فکر میکنم که این خیلی رویا پردازانه و غیر واقعیه و شاید من زیاد تو کشور دیدم که آدما مثلا دوست دارن یه شب پولدار شن، یه شب مثلا یه اتفاقی بیفته، یه شب ببین نمیشه دیگه، میدونی، یعنی واقع بینانه نیست راستشو بخوای، یا مثلا اینا اگه بشه خیلی اتفاق تصادفی اصلا قابل تعمیم نیست. من پله پله رفتم بالا، حتی صادقانه اولی هم که مثلا دایرکتور شده بودم، مثلا 2 سال پیش دایرکتور شده بودم، میشه در واقع مدیر کل به ترجمه نعل به نعلش. خیلی
چیز نبودم، نمیدونستم که مثلا واقعا به این فکر نمیکردم تاش چیز شم، یعنی برای اون پوزیشن میخوام اقدام کنم. و خب و جالبه اینه که یه عالم اتفاق دست به دست هم میده. مثلا میدون میگه آدم من واقعا اینجوری نبوده که بگم دقیق دیتکت کردم من از 6 سال پیش میخواستم CMO. نه اصلا اینا من این آدم نیستم که اینطوری بخوام از اول بخوام، یعنی من چنین ابجکتیو از اول نداشتم. آره ولی چیزی که برام جالبه میخوام ببینم که وظایف اول از همه که تو CMO پروداکت دیجیکالا میشه یا تمام این سوپر اپ و تمام پروداکت ها، یعنی مثلا دیجی پی و نمیدونم اینا هم شامل حال تو میشه؟ تو فقط دیجیکالایی؟ بله. اوکی. و کار چیه؟ اصلا هدف چیه؟ یعنی KPI تو چیه؟ ببین من به عنوان در واقع CMO دیجیکالا ابجکتیوهای اصلی که دارم همچنان ترکیبی از اکتیو کاستانی، یعنی من قراره که تعداد زیادی از کاربران در بازار ایران رو علاقمند و مشتری دیجیکالا بکنم. همون ترجمه خیلی فارسی جذب مشتری. آره اکتیو کاستومره. اکتیو کاستومر ترکیبی از اکوزیشن، نگهداشتشون و نذاشتن این که برن. و بعد همچنان اوردر هست. اینو در قالب طراحی کمپین و نمیدونم مارکتینگ مسیج و اینا انجام میدین؟ مختلفه دیگه. تیم مارکتینگ ما از شکل‌های مختلف تشکیل شده. یه تیم گروثی داریم که روی اکوزیشن کار میکنه، یه تیم پرفورمنسی داریم که روی با تولزهای مختلفه که مثلا SEO، ECRM، مثلا ادز، روی بخش‌های مختلف کار میکنه که داره برای نگهداشت مشتری و برگردوندنشون کار میکنه. تیم برند اند کامیونیکیشن داریم، الان یه تیم 85 نفره ایم و یه تیم مثلا برند اند کامیونیکیشن داریم که استودیو کریتیو داره، تیم خلاقه داره، تیم CSR داره، تیم PR داریم، تیم کانتنت داریم. و همه اینا شامل زیر حال CMO میشن، چه حالا آفلاین باشه چه دیجیتال باشه چه بله کامل. بله. اوکی. چقدر پول میدن؟ به کی؟ به من؟ اصلا کلا ولی یه رنج میتونی برای سی لول بگی؟ برای کسی که مثلا اینترستد بخواد استخدام بشه در مارکتینگ، حالا کلا در مجموعه میخوام رنج حقوق دیجیکالا و بقیه. یه چیز صادقانه بگم که اینو به جان خودم دارم راست میگم، یعنی امکان نداره، یعنی چیزه من صادقانه حقوق بقیه رو نمیدونم، اصلا برام مهمم نیست. نمیدونم الان چقدر من دارم مثلا از بقیه. بهترم ندونی در شرکت، اصلا درستش اینه که ندونی و نخواهی بدونی. تو کالچر ایران همه حقوق همو میدونن در کمال ناباوری. آره ولی اگه تو ریحون یاد باشه ما اصلا به همه میگفتیم که آقا اصلا دیگه نرید بپرسید، بهتره ندونید. اصلا انگار یه چیزی انگار گیلتی پلژریه که همه حقوق همو میدونن کامل دیگه، یه جور عجیب غریبیه. ولی من واقعا نمیدونم الان حقوقی که دارم میگیرم از بقیه خیلی بیشتر یا خیلی کمتره، صادقانه نمیدونم. دوست ندارم من بدونم، ولی اینجوریه که اصلا نباید دوست داشته باشی بدونی، به ضرر تمام میشه اون اینفورمیشن، اون اطلاعات جدیدش و خیلی لزوما به سود تموم نمیشه خیلی در بیشتر مواقع. اصلا برام هم چیز نیست. نه ولی میخواستم برای کسی که میخواد الان مقایسه بکنه. من دقیقاً راجع به مارکتینگ بگم چون بقیه رو نمیدونم چه جوری. راجع به مارکتینگ بسته به شرکت خب فیلدها فرق میکنه دیگه. تو ممکنه بشی CMO یا هد مارکتینگ یه دونه محصول تند مصرف در FMCG، یعنی چیزی که چه تولید کننده یه شرکتیه که لبنیاته، یه شرکتیه که نمیدونم مثلا مواد شوینده است. از این طیف وجود داره تا اینکه تو توی فضایی مثل ما در ریتیل کار بکنی، ای کامرس باشی. اینا متفاوته دیگه، یعنی درجه‌هاش فرق میکنه. ولی فهم من اینه که مثلا هدای مارکتینگ در ایران یه چیزی بین از شرکت‌های خیلی کوچیک، سایز کوچیک، یه چیزی بین مثلا نزدیک، حالا الان مثلا میگم همه شروع میکنن میگن که مثلا اینجوری نیستا، ولی من فهمم اینه که بین 100 تومن تا بین 100 تومن تا 500 600 تومن با توجه به اندازه شرکت تو کدوم صنعتی و اینا این عدد رو میتونن. یعنی $1000 تا $5000 ماهی. آره. جالب است. بعد ببینم
ای آی و اینا هم الان استفاده میکنین اصلا تو جایی تو بخشی از دیجیکالا تو آره مارکتینگ؟ ببین ببین الان میخوام به این سوال جو جواب بدم که باید خود ملاحظه کنم. الان میگم چرا به نه راجع به AI، میخوام راجع به ساختارمون حرف بزنم. میگم چرا میخوام ملاحظه کنم. اولا مهمه که این اپیزود کی پخش میشه. چرا مهمه؟ الان به خاطر اینکه من میخوام یه سری تغییرات بدم. دلم میخواد که یعنی راجع به چیزی که اتفاق افتاده بگم. نمیخوام تیمو دچار پنیک بکنم. یعنی الان اگه هفته دیگه پخشه نمیتونم اینا رو بگم. نه هفته دیگه پخش نمیشه. اگه من مثلا 2 ماه بیشتر از 2 ماه دیگه پخشه به خیال راحت اینو میگم. آره بنابراین فکر کنم همون موضوع. آره ببین اینجوریه که با چک میکنیم. آره واقعیتش آخه بس میگم حالا دیگه بعدش بذار چیزش کنیم. بذار من بگم تو حال کنیم یاد بگیریم. بذار راحت بگم. ببین من وقتی که رفتم توی مسیر در واقع انتخاب، خب گزینه‌های زیادی هم بودن دیگه. یعنی طبیعیه که گزینه‌های زیادی هستن، چه اونایی که همکارای من تو دیجیکالا بودن، چه اونایی که در واقع بیرون بودن در شرکت‌های مختلف بودن و اینا. خب من یه پروپوزالم یه جور دیگه بود. یعنی اینجوری بودم که من نمیخوام ببین مسیر آدمای قبلی که اومدن، CMOهای قبلی خیلی مسیرهای قابل دفاع و درخشانی بود و اینا، ولی من دلم می‌خواست یه مسیر دیگه برم. من انتخابم بود که یه جور دیگه ببرمش جلو. من انتخابم نبود که اون مسیر رو ادامه بدم. یعنی جودم اگه قرار بود این مسیر رو ادامه بدم اصلا نمیرفتم. بنابراین با یه پروپوزال رفتم که من نمیخوام ادامه دهنده مسیر قبلی باشم. با احترام به مسیر قبلی، من طرفدار یه تیمی از مارکتینگم که حالا که شرایطش وجود داره 5 تا بزنه، 4 تا هم اگه بخوره اشکال نداره. من نمیرم یکیش ببرم. من اصلا دوست ندارم یکیش ببرم. میخوام یه فلش بک بزنم به اینکه چقدر خاطرات ریحون به من کمک کرد. حالا شرایط فراهمه که من فهمم اینه، حالا شرایط فراهمه که تو بری اونجوری که سلیقه شخصیت بازی کنی. یعنی شرایط فراهم است و من با همه وضع موجود پذیرفتم این پوزیشنو. و اینجوری بودم که من میرم زمین 5 تا بزنم 4 تا بخورم، چون همه حال میکنیم، تماشاچی حال میکنه و این یه کیفیت خیلی متفاوت تریه. و نمیخوام به اون چیزی که قبلا اتفاق میافتاده ادامه بدم و میخواستم یه جور دیگه ماجرا نگاه کنم. بنابراین اینجوری بودم که یه بار دیگه بعد رفت سمت اینی که چه ولیویی برای کاستومر خلق میکنی، وارونه نگاه کنم به ماجراها، یه جاهای واگرا نگاه کنم به جای همگرا. اینجوری بودم که ببین الان الان در یه من یاد ندارم هیچ دوره‌ای مثل دوره هوش مصنوعی به نظر من یک تبدیل به یک انقلابی میشه که چون ماها توشیم درکمون توش، یعنی اصلا نمیدونی 6 ماه دیگه قراره با چی مواجه بشی و اینا، و این خیلی هم زنگ خطر هم فرصته. همه مثلا حال میکنن خیلی جا تبدیلش کنن به تهدید و 100% این فرصت است. یعنی اصلا محاله. یعنی خیلی باید دوگمو احمق باشی بگی این تهدیده. یعنی واقعا یه حماقتی میخواد که اصلا خیلی عجیب غریبه. با همه اینا مثلا من اینجوری بودم که خب پروپوزالم با بقیه فرق میکرد و میگفتم که آقا ما باید یه شکل دیگه انجام بدیم. و اینجوری بودم که من 2 تا کیورد برام وجود داره. اینویشن خیلی برای من مهمه. یعنی برگردیم به یک دوره اینوویتیو، کاستومر رو نگاه کنیم و عوض شده مارکت. فرمولای قبلی لزوما جواب نمیده. یعنی اولا اوضاع کامل تغییر کرده. یعنی اولا همه چیز انقدر راحت قابل پیش بینی نیست. تو توی عصری هستی که چیزایی که ترند میشه تو کنترل تو نیست. نسل جنریشن زی یه رفتار دیگه ای داره تو میده. دیتاهای هیستوریکال حتما به تو کمک میکنه، ولی دیگه نمیشه فقط با دیتاهای هیستوریکال کار کرد. با دیتاهای هیستوریکال خوب تصمیم بگیری، ولی رو دیتاهای هیستوریکال نمیتونی تصمیم 100% قطعی و پیاده سازی بکنی. باید دیتا بگیری، اینوویتیو باشی، بری جلو، برگردی، اشتباه کنی، انجام بدی و بتونی داینامیکش رو درست بکنی. یعنی مثلا اینجوری نیستش که یه سگمنت میکنیم، این سگمنت رو بهشون اینو میفرستیم، اینو اینجوری کار میکنیم. آره هنوز ممکنه کار بکنه، ولی من فهمم بود اینجوری نمیشه ادامه داد. این خوبه ولی کافی نیست واقعا. بنابراین اول از همه اومدم نگاه کردم که در این مدت که اینو چجوری میشه بهترش کرد.
اول ازم پرسیدن که مثلا از من میپرسیدن که مثلا از خودم میپرسیدم که مثلا دوست داری مثلا بعد رفت راجع به چی بگم، مثلا گفتم مثلا میگن اون کمپین فیلانو انجام داد، اون خروجی مال این بود. بعد فهمیدم ببین اینا انقدر وابسته به زمانه حتما تو رو فراموش خواهند کرد. کما اینکه اونایی که کمپین‌های درخشان سال 98 99 رو انجام دادن و کسی یادش نمیمونه که انجام دادن، چه مثلا اهمیتی داره جز اون کمپین توییتری شما، بقیه رو کسی خیلی یادش نمیمونه. اینجوری هم که کمپین‌های بلند مدت من ران میکنم به یادگار بمونه. بعد اینجوری هم که ببین بعد گفتم ببین احتمالاً ثروت تو ساختن یه ساختار و یه مایندسته، چون مایندست اگه درست باشه توی ساختار درست میمونه، اینه که کار میکنه، یعنی اینه که کلیده که بتونی یه کاری بکنی. و شروع کردم چیز کردن و گفتم اینو چجوری بعد انجامش بدم، نمیدونستم چجوری بعد انجامش بدم و هی سعی کردم مشاهده کنم، بخونم، مشاوره بگیرم، با آدمای مختلف حرف زدم. تو اون سفری که یه هفته رفتم دبی، خب من پسرعموم جزء هدای دیتا ساینتیستای متا و اونم از شانس من اون تایم دبی بود. با یه سری آدم تو نون حرف زدم و هی سعی کردم بفهمم، فضولی کنم، ببینم مثلا چه جوری ایناست. و فهمیدم که فکر می‌کردم اینا با تغییر آدم حل میشه مسئله. میدونی گفتم مثلا آدما رو عوض میکنم حله. بعد دیدم آدما رو بخوام عوض کنم خب پروسه هامون هم مشکل داره. مثلا آدما رو گیریم عوض کردم، آدمای خیلی درخشان تو پروسه های بد مثلا نتیجه نمیدن، کار نمیکنه. بعد گفتم خب پس پروسه ها مشکل داره. بعد گفتم آدما رو عوض کنم، پروسه ها رو هم درست کنم، زیر ساخت یه سری چیزا رو نداریم. بعد فهمیدم راهی جز این نیست که تغییر استراکچر بدم، یعنی مثلا از یه مدل دیگه‌ای به یک مدل دیگه‌ای برم جلو. بنابراین فهمیدم هم در مایندست، هم در پروسه ها، هم در زیر ساخت نیاز داریم یه جور دیگه کار کنیم، یه شکل دیگه انجامش بدیم. اولا من راستش بخوای طرفدار تیمای بزرگ نیستم. من فکر میکنم ما میتونیم نصف شیم و کار کنیم و نصف میشیم. کل سازمان دیجیکالا یا کل تیم؟ نه من راجع مارکتینگ حرف میزنم. من ایدئالم اینه که اصلا وقتی نصف میشی جلسات کمتره، کار بیشتره. این خیلی ساده است اصلا. من فکر میکنم که مثل این که تو مثلا تو زندگیت هم میفهمی که با زیاد کار کردن با زیاد کار کردن نه، با همه کار انجام دادن لزوما نمیشه یه کاری کرد و بعد کارهای بزرگ و فدای کارهای مزخرف بیخود غیر افیشنت کوچیک بکنی. یه سری کارا اصلا نباید بکنی و یه سری کارا رو باید خیلی بکنی. مثلا میدونی یعنی اینجوریه که این دیگه بدیهیه، نباید همه کارا رو بکنی. اصلا لازم نیست همه کارا رو بکنی. کی گفته باید همه کارا رو بکنی؟ و من فکر کنم من اطمینان پیدا کردم ما باید یه تیم 40 خورده نفره بشیم. خیلی کوچیکه بله، ولی سریع‌تره، چابک‌تره، شارپ‌تره، با انگیزه تره، با انرژی تره. من فهمم این شکلیه که این تغییر بسیار مهمیه برای ما، لازمه واقعا. ولی برای اینکه بتونم این کارو بکنم، ببین وقتی که ساختارت بزرگه، فهم من اینه که دیپندنسیت به آدما زیاده. وقتی سازمان بزرگه و دیپندنسیش به آدما زیاده و زیر ساختای سریع و چابک نداره، برای اینکه بتونه پرفورمنسش رو بزرگتر کنه، پس باید آدماش هم بزرگتر کنه. تا کجا میخوای آدم اضافه کنی تا مثلا 2 برابر شی؟ مثلا 2 برابر شی بعد آدماتو 2 برابر کنی، پس 3 برابر شی بعد آدمو 3 برابر کنی. این فرمول کار نمیکنه و خوشبختانه ای آی اومده. این خیلی اتفاق خوبیه. یعنی AI میتونه نذاره تو آدمات زیاد شه، ولی پروسه ها زیر ساختات سریعتر بشه، فرایندات با کیفیت تر بشه، درخشان تر بشه و دقیقاً 2 برابر بشی. بنابراین من اولین کاری که کردم یه تیمی درست کردم به اسم Process and Program Management و گذاشتم که بشینن دیپ با همه تیما، با همه فانکشنا، مهندس صنایع هم هستش، بشینه با همه تیما، با همه فانکشن‌ها، با همه فرآیندها شروع کنه نگاه کردن، مصاحبه کردن. در اون تیمی چی میگذره، بین تیما چی کار میکنن و بین دیپارتمان مارکتینگ و بقیه چه اتفاقی داره میفته. یه بار همه فرآیندها رو بنویسیم ببینیم مثلا پروسه هامون باطل نکاش کجاست.
بعد یه روزی که اگه شد اینو شیر میکنم با مزه است، یه سری گراف در آوردیم که مثلا این تیم سی او کدوم تیم‌ها بهش وصله، مثلا سی ام او کیا باش کار دارن، باورت نمیشه چه گراف عجیب غریبی در اومد و فهمیدیم پس اوه یه جای کار میلنگه. پروسه ها و پروگرس ها اصلا پروسه پروگرس ها طراحی شده که کار نکنه. اتفاقا همه چیز علیه کار کردن داره، همه چیز داره اغراقه، ولی بخش مهمی از پروسه ها علیه انجام کاره، افیشنت نیست، نمیتونه کار بکنه و اینا. برای من اولین کاری که کردم شروع کردم پروسه ها و مسیرها رو نگاه کردن و چی بهتر میتونه راحتش کنه، درخشانش کنه و اینا. هوش مصنوعی واقعا اصلا مگه میشه نپذیریش، بغلش نکنی، در آغوشش نکشی و نگی من چقدر خوشبختم تو این عصر که من امیدوارم خیلی عمر کنم، جدی میگم. یعنی آره میفهمم چی میگی. ببین یه نکته خیلی جالبی رو تاچ کردی، برمیگردم به حرف اولی که زدی. دلیلی که اصلا من خود من مثلا هم به خاطر نکته‌های شخصیتیم و هم به خاطر اینکه جرأت میکنم استارتاپ بزنم اینه که اینجوری هم که اوکی من از هر قسمتش یه تاچی رو میتونم بکنم. به قول تو اگه ویدیو بخوای ویدیو ادیتور رو میارم بالا، ویدیوشو میسازم، لوگو رو بخوام میزنم، سایتشو بخوام دیزاین میکنم، کدشو بخوام میزنم، از همه کاری رو این کارا رو میتونم بکنم. و کوچیک کردن تیمم به این معنا میشه که تو وقتی تمام اینا توی مغز یه نفر داره اتفاق میفته میتونی راحت‌تر داتا رو کانکت بکنیم. چه بسا من خیلی از کارا رو خیلی راحت‌تر از بقیه تیمای بزرگتر میکنم. مثلا چند تا مثال برات میزنم. مثلا ممکنه یه کار خیلی سخت و پیچیده‌ای باشه، تو ویدیو اینو انجامش بدی. اتفاقا تو این شب یلدایی که بودیم روی یه اسکرین خیلی بزرگ بود که روی دیوار یه پروژکتور بود که یه سری عکس چشم بود که این چشا پلک میزدن و اینا، مثلا یه گرید، یه جدول 1000 تایی از چشم بود که این چشا داشتن پلک میزدن و منم با مغز عجیب غریبی که دارم این وسط شب یلدا که همه دارن می نوشن و میخورن و اینا دارم نگاه میکنم، دارم فکر میکنم که مثلا من اگه مثلا توی افتر افکتس پریمیر بودم این چشه رو چجوری درست میکردم. یه سری گریدی بود از چشا که با یه دیلی 2-3 ثانیه داشتن پلک میزدن، واسه هم یه تصویر خیلی عجیبی از پلک زدن چشا میدیدی. و گفتم خب مثلا من چجوری میتونم اینو مثلا تو افتر افکتس درست کنم، برم دونه دونه اینا رو هی تایم، این همه عکس و آتون نمیتونم بیشتر با دست درست کنم رو تایملاین بچینم که. و گفتم خب مسلما همه اینا رو من خیلی راحت میتونستم ببرم تو کد و مثلا یه دیلی تایم بذارم براش و بعد اینو کلش رو اسکرین ریکورد میکردم، یه فایل میگرفتم، اینو حالا میبردم تو افتر افکتس یا توی یه جای دیگه. و بعد من به خاطر این که میتونستم خیلی هک کنم خیلی چیزا رو، یعنی ممکن بود به ادیتورت میگفتی، ادیتورت میگفت من اینو یه ماه طول میکشه برات درست کنم، به خاطر اینکه باید بشینم اینجوری درست کنم. حالا درسته کدم تو شاید بشه زد و این داستانا، ولی مثلا من از این روش این کارا رو میکنم. من خیلی از جاهایی که تو وبسایت حتی بهتر مدل هم نگاه کنی ویدیو MP4 شده بک‌گراندی که اون پشت داره به شکل دمو نشون میده، یا خیلی جاها برعکسه، تو ویدیوم یه جا با کد بوده که اسکرین ریکورد شده چون با کد راحت‌تر بوده این کار کرد. و اینجا همون داستان کلکله‌ای که من همیشه با تیمم دارم که همون حرفی که تو از پروسه ها زدی میدونی، یعنی مثلا من اتفاقا توی کمپانی فعلی من این بحثا رو هزاران بار داشتم. مثلا برای من خیلی مهمه که من دیزاینر فیگمایی و فتوشاپی و اینا نمیخوام. من حتما باید دیزاینرم بتونه در محیط براوزر به عنوان یه فرانت اند دیولپر دیزاین کنه. یعنی تو اگر دیزاینری هستی که کد نفهمی من خیلی علاقه ندارم، ولی خب حالا مثلا اون بازه زمانی، حالا بعدش دیگه فیگما اومد و نمیدونم بعد فیگما هم شروع کرد آپدیت کردن و وریانت اضافه کردن و نمیدونم این داستانا یکم رسید به این کسایی که حتی اگر اون بلد نیستن ولی میتونستن اون قضیه رو ترجمه بکنن. و مال منم اینطوری بود که پس تیمت میومد دقیقاً همین سوالی که تو گفتش که مثلا من میومدم توی هایرینگ ما پیدا نمی‌کردیم این دیزاینری که من می‌خواستم، بعد مثلا بچه‌ها میگفتن آقا پیدا نمی‌کنی، اینی که تو می‌خوای اسمش یونیکورنه که یارو هم دیزاین بکنه هم بتونه نمیدونم کد بزنه و اینو پیدا نمی‌کنی. من اینجوری بودم که باشه ولی پیدا نکنم هم یه بدبختی دیگه ای داریم من ترجیح میدم بیشتر وقت بذارم آدمه رو اینجوری پیدا بکنم. حالا نمیشه پیدام نکنی دیگه، حالا دنبال واقعا کیس عجیب غریبی هم نیستی، آره شاید تو این دنیایی که برای بچه استارتاپی، ولی الان اصلا کلا دیزاین انجینیر الان یه پوزیشن خیلی جذاب و معروفیه. نوشن اصلا اینطوری اصلا نوشن دیزاینری که کد نکنه هایر نمیکنه، بری فقط برای من یه عکس درست کنی یه فایل جی پی به من بدی بگی این دیزاین منه، میدونی. حالا جی پی گفتم منظور این که فایل فلت نه که برمی‌داری یه عکس یا رو میدی. و بعد من اینطوری بودم که پس ولی من اون وقت باید برم یه دیزاینر هایر کنم، پشتش یه
فرانت اند دیولپر هایر بکنم و باید اولا 2 نفر باید پیدا کنم، حقوق 2 نفر رو باید بدم و احتمالاً کیفیت کار من پایین‌تره به خاطر اینکه یه نفری دلیور کرده به یه نفر دیگه ای و این تو مغز یه نفر اتفاق نیفتاده و یه اتفاق بدتریه. این یه آش شل قلم کار گنده تریه. اگه توی یه نفر اتفاق میفته خیلی بهتر بود. ولی خب تیمت هم اینطوریه و تیمت هم چون با پروسه های خیلی، یعنی اونا اصلا دیدش اینه که تو یکم داری سهل یه چیز آن کامن میخوای، تو داری یه چیز غیر معمول رو میخوای که این اینجوری نیست. بهتره اینه که بری اینجوری، حالا برو بگرد ولی اینجوری باید هایر بکنی. یا از اونورم اون آرگومنت که این تو ابد میخوای وایسی. ولی هر بار که ما این کارا رو کردیم شده یه تیم بزرگتر. ببین نکتهش اینطوریه که تو وقتی خطی نگاه میکنی میگی نه خب پس درست، تو یه سری اتفاقاتی که قرار بیفته رو چون ذهنت که اونا رو هیچ وقت پیش بینی نمیکنه، دعواها رو پیش بینی نمیکنه، بحثا رو پیش بینی نمیکنه، زمانایی که طول میکشه رو پیش بینی نمیکنه، کلکلا رو پیش بینی نمیکنه. و من به خاطر اینکه خودم همیشه این حالت دور بودن رو دارم و میتونم یه چیزی رو توی یه محیط دیگه بیارم، یه جای دیگه درست کنم، یه کار دیگه باش بکنم و خیلی سریعتر اینا رو میارم بالا، همیشه با تیمام هم کلکل دارم. میدونی؟ یعنی یا مثلا تو همین حوزه مارکتینگ من اینطوری هم که آخه تو داری یه نفر قرار کل اون بیلبورد رو ایمجین بکنه، نمیشه یه نفر دیگه یه جمله رو بگه بعد طراحه بده یه عکسی براش بزنه و بعد یعنی تو یه نیاز یعنی یه توی مغزت یه نفر باید این اتفاقا یه جوری بیفته. حالا شاید بعدم شد کارا رو توکس کرده ولی فکر کردم با اون کار توسط یه نفری باید بشه که هم گرافیک میفهمه، هم کاپی رایتینگ میفهمه، هم دیزاین میفهمه، هم مثلا این میدیومشو که چه میدیومی باشه رو میفهمه و بعدش این میشه که تیم‌ها میشه بزرگ شدن. و من اتفاقا خود من توی دنیایی اپریت کردم که با این مسئله، یعنی من به عنوان کسی مثلا من همین داشتم به نیما داشتم دوباره اتفاقا میگفتم بابا من اومدم یه ایده تو ذهنم بوده میخواستم این کارو بکنم، حالا برای زنده کردن این ایده باید بیاری شرکت بسازی، ثبت شرکت کنی، آدم هایر کنی، استخدام بکنی، نمیدونم پروسه لدرشون درست، آنبوردینگشون درست، همین رو باید درست بکنی. الان اتفاقا من خدا رو شکر میکنم که به واسطه AI من دیگه نیاز به این همه حاشیه ندارم برای که فعلا برم اصلا من اسمش I want to call it a project، یه پروژه دارم نه یه شرکت، که برم این پروژه‌مو زنده بکنم و AI داره به من کمک میکنه که این همه پروسه‌مو دیگه سنگین نکنم. میدونی؟ و AI یه کمک فکری هم به تو میده. میدونی؟ یعنی در حال طراحی کردن من اصلا نمیتونم تصور بکنم که دیگر با AI، چون ببین من الان با AI، چون الان دنیای ما الان چطوری یک نفری یک ایده میده، یک مدیر عاملی، یک مسئولی فکر میکنه و یه تیمی مسئول اجراشن. الان توی دوره هستیم که من اگر خودم مسئول اجراش نباشم نمیتونم بهش فکر بکنم. میدونی؟ یعنی من موقعی که دارم تازه انجام میدم تازه دارم فکرم میکنم، تازه دارم بهش فکرم میکنم، تازه تغییرم میدم. یعنی من الان اصلا هنزان نباشم نمیتونم فکر بکنم و این اتفاق خیلی بزرگیه که داره میفته. ببین خیلی حرف قبول دارم، یعنی اینجوری هم که واقعا چقدر خوشبختیم ما که این دوره رو داریم میبینیم. جدی میگم، یعنی واقعا ما از نسلی هستیم که چقدر ترکیب چیزهای خوشبختی داشتیم. مثلا من از دایلاپ بزرگ شدم تا این عصر تحول اینترنت. من از نداشتن من با گوشی دکمه‌ای اومدم تا این شکل از تغییر در دنیای تکنولوژی. من از ویدیو کلیپ اومدم تا نتفلیکس. من از میدونی پرداخت پول تومن داشتن اومدم به این دنیای جدید پیمنت. من از دنیای بانک سنتی و قبض دادن اومدم به این دنیای فینتک. من خیلی خوشحالم تو این دوره به دنیا اومدم. جدی میگم، یعنی خیلی خوشحالم. قبل و بعد دیدم. مثلا خیلی حال میکنم در متولد 80 نیستم، نه بدنی که خوشحالم که یه جایی به دنیا اومدم که ترکیبش رو دیدم، یعنی نبود و بودنش رو دیدم و میفهمم چقدر جالبه که مثلا تو بتونی الان مثلا بچه 4 ساله مثلا AI برای چیز عجیبی نیست وقتی میرسه به 8 سالگی، شو اصلا باش زندگی کرده. برای من خیلی چیز عجیبی باش شکویه. اینجوریه که نبود دیگه. ما قبلا گوگل نبود اصلا در یه دوره که زندگی میکردیم که بخوای سرچ کنی که الان اصلا واقعا دوره. و من نکته اینه که AI یه چیزی رو فقط به نظر من کیا با AI خوشبخت میشن؟ اونا که کریتیکال تینکینگ بلدن.
به نظر اونا خوشبخت میشن، خوشبخت ترینن. یعنی تو یه جعبه ابزار قدرتمند بی محدودیت دستته که و خوش به حال اگه بدونی قرار چجوری ازش استفاده کنی و کریتیکال تینکینگ به نظرم همه ماجراست. ببینم شما تو دیجیکالا چیزی به اسم پارسی LM دارین درست میکنین؟ LLM فارسی که بتونه بره مثلا ریویوهای دیجیکالا و اینا رو ازش بتونه بفهمه و مثلا اگه یارو نوشته عجب موبایل قولیه بفهمه که مثلا این منظورش اینه که this is a beast مثلا و بعد بتونه این دیتا رو به شما بده. یه همچین کارهای، یه همچین اینیشیتیوهایی. آره ببین مجموع حالا بهت بگم دقیقاً داریم چی کار میکنیم. یه قسمتشو دارم میگم. بنابراین برگردم به اون تیکه و راجبش یه تیکه وای میستم. بعد اینجوری بودم که آقا مثلا این پروسه ها رو نگاه، گرافا رو دیدم پروسه ها رو اصلا پروسه ها نمیشه انسانی درستش کرد. خیلی از پروسه ها رو یعنی اصلا پروسه قابل انجام نفر به نفر سینه به سینه انسانی نیست. یعنی یه چیزی باید بدین و هموار کنه، سرعت بده و تغییرش بده و وجود داره. مثلا ما تمام تیممون از هفته گذشته ما همیشه پاورپوینت می‌ذاشتیم دیگه، پاورپوینت درست می‌کردیم. مثلا ویکلی بیزینس ریویومون هر هفته مثلا یه تیمی میومد مثلا میگفت بله این 3 تا اسلاید تیم ماست در این هفته گذشته این کار کردیم، گفتیم تموم شد خداحافظ. همه اومدیم رو کلیک آپ، همه گزارش‌ها رو کلیک آپ آپلود شده، همه رو کلیک آپ می‌بینیم، همه چی داره گزارشاش وارد میشه، دیتاش وارد میشه. از 2 هفته دیگه ایجنت مودش هم روش در واقع ازش استفاده می‌کنیم که اگه کسی خواست بره یه روزی بپرسه آیندگان ما رو لعن و نفرین نکنن به دلیل نبودن یه سری چیزای شسته رفته و اینا، که اگه خواستی بزنی تو بلک فرایدی سوشال چقدر ایمپرشن اینتر، در لحظه بدونی همه چی کنار هم دیگه است و چی بهتر از این که یه چیزی هست که ما رو انقدر میتونه جلو بندازه و ما با تولزایی که داره انقدر راحت و با کیفیت کار بکنیم. یعنی اینجوری بودم که این افیشنته، این حتما اول آدم‌ها یه زحمتی و مقاومتی نسبت بهش دارن ولی میارزه که آدم بده باشی که بعداً نتیجهشو ببینن. خیلی ارزششو داره. یعنی من اینجوریم که اگه مطمئنی یه کاری درسته بکنید حتما ارزششو داره. حتما هم که اولش میگن که بابا برو بابا مثلا 4 دریوری بهت میگن، مثلا میگن بابا تو اصلا اصلا مهم نیست بذار هر چی بهت بگن. و بعد دیدم زیرساخت. آقا زیرساختم نمیتونی با این شکل موجود با این فرآیندهای گذشته بتونی بزرگش بکنی و نتیجه و اثر بازم اینجا اومده یه سری چیزا که داره به تو زیرساخت میده و اینا. یه کاری که ما کردیم شاید جالبه و به نظر من این برای من خیلی ارزشمنده. ما تیم پروداکت مارکتینگ درست کردیم و میگم یعنی چی. قبلا ما همه تیمای مارکتینگ در ایران تو خود میدونید دیپندنسیشون حال جز شرکت‌های کوچیکی خیلی مثلا همه چی راحت‌تر و بوروکراتیک نیست. ما مثلا به عنوان تیم مارکتینگ برای ایکوسیستم میریم پیش پروداکت و تک تو اسپرینت‌های مختلف توی کوارترهای مختلف و حالا میرفت تو صف نمیرفت و اینا. ما تیم 9 نفره درست کردیم که یه تک لید داره، 3 تا بک اند داره، 3 تا فرانت داره، یه اپ داره، یه پروداکت دیزاینر داره. به دلیل اینکه اون چیزی که من در واقع رفتم باهاش ذهنیت من بود و از من قبول کردن و مسعود واقعا توش همراهی کرد و ویژگی مسعود هم اینه که عملگرا و ویژنریه. یعنی میگه به جای اینکه یعنی این ترکیب برای من خیلی ترکیبه که میگه واقعا نامحدود فکر میکنه و کمک میکنه که تو بری جلو و با همراهه و این کارو میکنه. و من گفتم آقا من کوتم این بود که marketing is about product, everything is product, marketing is about product, everything is product. در بیزینس دیجیکالا یعنی میدونی من نمیتونستم مارکتینگ و کاربر جدید و اینا رو با بیلبورد بیارم. مثلا برم رو بیلبورد، من برم رو بیلبورد چجوری اعتماد درست کنم؟ من رو بیلبورد چجوری بیام؟ تا کی میخوام برم رو بیلبورد مسیج بزنم، دیجیتال ادز برم؟ همه ماجرا تو پروداکت توئه. یعنی تو از پروداکت دیگه ولیوی خلق میکنی و بعد حالا شروع میکنی رو اون کامیونیکیت کردن. رو پروداکتت یه چیزی درست میکنی که قابلیت دیمنده و بعدش میری دیمندش رو میاری. اصلا غیر از این راهی نیست، حداقل در مورد بیزینسی که ما داریم کار میکنیم. یعنی به جای اینکه، یعنی حرف من این بود، به جای اینکه مثلا روز مادر بری یه ویدیو ایموشنال درست بکنی، مثلا چه میدونم یه ویدیویی که مثلا همه مثلا بغض کنن و اینا و بعدش بگی خب اوکی برید دیجیکالا یه چیزی بخرین، یه مدل مایندست دیگه وجود داره. تو سرچ بار دیجیکالا یه کاری کنین که آدم وقتی میزنه مامان یه لحظه با اون ایده دارم میگم، کاری که گوگل هم میکنه دیگه، سوسکی یه کاری میکنه. آره به عنوان یه مایندست دارم میگم، یه چیزی باز بشه بگه بهت یه چیزای خریدنی نیست و علیه جرنی لحظه کار بکنی و بعدش بگه که تو رو دعوت کنه که از این جرنی لحظه فاصله بگیری و بگی که برو به مامانت زنگ بزن یا چقدر حس خوبیه مامان داشتن چون یه چیزای خریدنی نیست.
و اینه که میتونه برای تو دیمندز بیاره و این تو پروداکت تو به وجود اومده. یعنی اگه تو پروداکتت بتونی سرو بکنی و ولیو پروپوزیشن، ارزش پیشنهادی تو اول بفهمی که برای مخاطبت، برای طیف زیادی از مخاطبینت، ارزش پیشنهادی تو پروداکتت پیاده سازی بکنی و نترسی و مدام از این کارهای بکنی، ترای ان ارور بکنی، یه دونه آرندی مدل درست نکنی که هی بره ترای ان ارور کنه، هزینه‌ای نداره که. حتما هزینه که داره. منظورم این که یعنی اوکی میکنی بالاخره 10 تا کار میکنی، 9 تاش نمیگیره، یکیش میگیره، نه اصلا 50 تا میکنی، 48 تاش، 49 تاش، ولی یکیش میگیره واقعا، یکیشه که گیم چنجر میشه. بنابراین من اینجوری بودم که ما بخش اعظمی از ریسورسمون رو یه تیمی درست کردیم که این تیم پروداکت مارکتینگ به خود مارکتینگ، قسمت از مارکتینگه، یعنی مستقیم با من کار میکنه. چرا؟ چون گفتم بعد زیرساخت درست بکنم برای تیم. اگه تیم اکوئیزیشن میخواد یه جور دیگه نگاه کنه، من بعد زیرساختش رو درست کنم که باطلنکی و براش محدودیتی نباشه. اگه خواستی کاری بکنه در فرآیند، کدی بزنه، کار انجام بده، نیفته تو صفحه این که الان یه ریکوست از کامرشال اومده، الان یه ریکوست از اپریشن اومده، الان اصلا تو این اسپرینت بعد این کارو بکنیم، الان نمیرسیم این کارو بکنیم. و ماجرا این که حتما که فکر کردن مهمه، ولی من الان فهمم این بود اولین کاری که باید بکنم، باید فضای فکر کردن رو برای آدم فراهم کنم، شکل و راه فکر کردن رو برای آدم فراهم کنم، مایندست آدما رو با خودم همراه کنم، آدمایی که این مایندست رو دارن جذب کنم، حالا بیام بگم که این ویژنی که دارم و بیایم با همدیگه راجبش حرف بزنیم، یه جور دیگه به ماجرا نگاه بکنیم. بنابراین اون چیزی که خیلی برای من مهمه اینه که ما تونستیم، من تلاش منی که راستش بخوام همه تلاشم اینه که بفهمم سوال درست چیه، هرچند اگه ندونم جوابش چیه. مثلا اینجوری هم که این که دنیا چجوری به وجود اومده که خیلی سوال خفنیه، ولی یه سوال سخت‌تر و بهتر وجود داره که اصلا دنیا چرا به وجود اومده. من جوابشو میدونم، احتمالاً هیچ وقت تا آخر عمرم نمیدونم، احتمالاً شاید تا هیچ وقت تا آخر عمرم نفهمم جواب چیه. ولی وقتی تو سوال درست رو میپرسی، شانس این داری که یعنی خوشبختری، به خاطر اینکه با همه سختیش احتمالاً دنبال جواب درست تره میری. و به نظر من و کل ماجرا برای من این شکلی بود. بنابراین ما تو مارکتینگ دیجیکالا، من اینجوریم که و مدام دنبال اینیم که یه مثال دیگه بهت بگم. مثلا اینجوریم که مثلا تو بیزینس‌های ای کامرس و اینا، تو دیگه خودت میدونی مثلا مسئله قیمت خیلی مسئله حیاتیه. اصلا ای کامرس اومده یه سری راحت کنه دیگه. مثلا این شکل از بیزینس اومده مثلا تو کالای خوش قیمت رو راحت بخری. بعد خب مسئله قیمت خیلی در ایران جدیه. هنوز سهم بیزینس‌های آنلاین میگه چقدره نسبت به کل اقتصاد ما، خیلی هنوز کوچیکه. و دیتا به من میگه که اصلی ترین چیزی که آدما رو پلتفرم آنلاین نمیان، هر کدوم از پلتفرم‌ها، که تراست ندارن، اعتماد ندارن. خب اعتماد اصلی ترین از کجا نشأت میگیره؟ بازم دیتا به ما میگه از قیمت، از مثلا کالایی که دستم میرسه رو اصل یا اصل نیست، از اینکه مرجو میتونم واقعا بکنم یا نمیکنم، از اینکه فروشنده مثلا چیه، چه جوری و این چیزاست. همیناست. تخفیفات واقعی هست یا واقعی نیست، همش همیناست. و سوالی که شما تراست رو چه جوری میخوای با کامیونیکیشن درست بکنی؟ کی من و تو فرست ایمپرشن با هم میتونیم اعتماد درست کنیم؟ تا اعتماد تو تجربه درست میشه. خب اگه تا درک نکنی اعتماد توی رابطه و تجربه درست میشه، تو اعتماد رو با شعار و بیلبورد و مثلا اینا نمیتونی درست بکنی. طرف باید بیاد با تو یه ریلیشنی داشته باشه، یه رفت آمدی داشته باشه، یه کاری بکنه تا آخر ببینه به تو میتونه اعتماد کنه، اعتماد نمیتونه بکنه. میخوام بگم اگه قیمت مسئله است، بازم راه حلش در محصول تو پیدا میشه که راه حلای درست بکنین که آیا میشود. یه مثال بزنم. مثلا مثالش اینه که تو برای اینکه بفهمن آدما مرجویی داری، اینو میتونی بری رو کامیونیکیشن بندازی، تیمایی که مثلا رو سوشال مدیا بگن، یوتیوب بگن و اینا بگن، اوکی. ولی واقعا دیگه وجود داره. برای اینکه بتونی جاش بندازی و افیشنت جاش بندازی، میتونی مثلا بری یه سری محصولا که وجود داره، مثلا همین هدفون اگه تو سایت هست، بزنی، سلرهای مختلف داره دیگه، بزنی ببین این کالا، این سلر 30% مرجوعی داشته. این به نظرت کانورژن رو نابود میکنه دیگه. وقتی میزنی 30% مرجوعی داشته، تا طرف پنیک میکنه. چرا این کارو میکنی؟ احتمالاً به خاطر اینکه اگه مثلا اونور یه بجی درست کردی توی یه دونه هدفون دیگه، یه جای دیگه، یه سلر دیگه، یه محصول دیگه، کلا کانسپت جنرال دارم میگم، یه محصول دیگه، یه مشتری دیگه دید که اینجا نوشتی، چه میدونم اسم بجش هم الان نمیدونم چی بذاریم، سلر امین. یعنی وقتی روش کلیک میکنی، یعنی این سلره به موقع رسونده، کالاش اصل و اینا. نه تنها کانورژن تو از این ور جبران میکنی و میگن آقا این شفافه، قابل اعتماد، زیر فرش نمیکنه.
و این تو پروداکت درست میشه. و بعد یه تیمی تو سوشال مدیا و اینا میگه که سلر امین همون خریدی که مولا درزش نمیره. حالا کامیونیکیشن روی کانسپت پروداکت سوار میشه. یعنی میخوام بگم همه چی اون تو سرو میشه، ولیو اون تو خلق میشه، اعتماد اون تو میتونه درست بشه، ولیو پروپوزیشن تو اون تو اول باید سرو بشه، وگرنه نمیتونی کار بکنی. مثلا من از این اسکات گالووی میدم، تو چون خیلی خودت گیکی و فلان و اینا، آدمای این کیورد رو سرچ کن، خیلی آدم باحالیه. یه سری کورس هم داره جای مختلف، خیلی باحاله. من خیلی با این آدم حال میکنم. اینجوریه که مثلا میگفتش که آقا اوبر در سال 2019 چند دچار یه مسئله شد. شما مثلا رو برند که کار میکنی میفهمی آقا من یه سری ادوانتیج دارم، یه سری دیس ادوانتیج دارم، نقطه ضعف دارم، نقطه قوت دارم. نقطه ضعف ها اینا اوکی بود، اینا تو نقطه ضعفشون دیتکت کردن که آقا امنیت اوبر خیلی محل بحثه و به جای اینکه رو نقاط قوت فوکس بکنیم، اگه امنیت رو نتونیم روش کار بکنیم بیزینس رشد نخواهد کرد و امنیت خیلی مسئله جدیه. و اصلا تکل کردن به نقطه ضعفشون، یک مدل از ماجراست. و گفت همه چی رو در پروداکت درست کردیم، نرفتیم بزنیم که رانندگان ما فلانند. مثلا میدونی، یعنی با کامیونیکیشن که مسئله امنیت حل میشه. که گفت تمام کمپانی روی این تمرکز کرد که چجوری مسئله امنیت رو آدرس بکنه، به شکل دیگه حل بکنه. تماس ناشناس که فیچرش اضافه شد، نمیدونم سفرتو شیر بکنی، همه رو این تمرکز کردن و بعدش رفتن تو لایه بعدی اینو کامیونیکیت کردن. یعنی میخوام بگم چه نقطه ضعفته، چه نقطه قوتته، چه نقطه آیندته در بیزینس ما. من دارم راجع به صنعت خودمون حرف میزنم. واقعا راجع به پروداکت یعنی محصول دیجیکالا اتفاق میفته. من به این نتیجه رسیدم که باید تیمامون اونوری فکر کنن، اینجوری فکر کنن و از بک دیتا استفاده کنن و بتونن اجایل باشن. و هوش مصنوعی درش خیلی نقش اساسی داره. یعنی مثلا چیکار داریم می‌کنیم؟ مثلا ما در حال طراحی پردیکشن مدلیم که بتواند چرن رو در دیجیکالا پیش بینی کنه. جرنی خیلی جرنی پیچیده دیگه. یه نفر میاد اولین سفارشش رو میذاره، بعد اولین سفارش تو از کدوم دسته محصوله؟ از فاکینگ بین 14 میلیون محصول. خب بعد این محصول تو کدوم شهری، دموگرافی، ببین چقدر اینسایت وجود داره و دموگرافی سن چقدره فلان و اینا. بعد این اوردر پرفکت شیپمنت یعنی بدون هیچ مشکلی بهت رسیده یا یه مسئله داشته، مرجوع کردی، دیلی داشته و اینا. خب یه گراف وحشتناک از این میشه. اوردر دومت چی بوده، اوردر سومت چی بوده، چهارمت چی بوده و اینا. ما در یه مدل بسیار پیچیده‌ای که داریم پیاده می‌کنیم به عنوان چرن پردیکشن، کار سختی هم است، واقعا پیچیده است و با کمک هوش مصنوعی داریم مدلی درست می‌کنیم که احتمال بده که این مشتری که اومده با رفتاری که کرده، با احتمالاتی که وجود داره، چند دلار تا آخر یه سال ارزش داره براش خرج بکنیم، چه CLV اصطلاحاً چه آیدی برای ما داره که ما تا چقدر براش خرج بکنیم. و این همه غایت مارکتینگه. و چی میتونه این به من کمک کنه؟ AI میتونه به من این کمک کنه. ببینم این پارتنرشیپی که دیجیکالا الان سهام عمدهش فکر کنم نزدیک 40% دیجیکالا مال MCI آیا همون همراه اوله. بله. آیا از نظر دیتا و مارکتینگی کلابریشنی میفته؟ یعنی تو اکسسی به دیتای این که مشتریان همراه اول نحوه رفتارشون اینا رو دارین که بعد بخوان اینا رو مپ کنین به یوزرهای دیجیکالا و بتونین رفتارا رو پردیکت بکنین و پیش بینی کنین؟ نه راجع به همکاری جنرال یه بار دیگه سوالت بپرس. بین از برای تو کارهای مارکتینگی این با همراه اول و دیتایی که همراه اول از مشتریاش داره، این اتفاقی با دیجیکالا میفته یا نه؟ نه هیچ این کلابریشن و این همکاری فقط در داشتن سهامه؟ نه اینجوری نیست. البته ببین مثلا الان ما اولین فروشگاه مشترکمون رو جمعه هفته پیش باز کردیم. خب به عنوان در واقع اپراتور اول و بازیگر اول، هر کدوم در بازیگر اول صنعت خودشون. همکاری داره تیکه و پارت و بخش بیشتر و بیشتر میشه. مثل این فروشگاه یا بخش دیگری از همکاری‌ها یا در واقع بزرگ کردن بازار، این دو تا به شکلی میتونن به هم دیگه کمک بکنن. دیتای آفلاین و آنلاین چی؟ آیا میدونی کدوم مشتریایی که تو دیجیکالا اکانت دارن رفتن و بعداً بتونی این بیهیویر رو مپ کنین؟ لوکیشن بیس داری میگی؟ نه مثلا کسایی که الان به لوکیشن های نه که لوکیشن بیس ترکت کنه، ولی کسایی که خرید فیزیکی از مغازه ها کردن و اینو مپ کنی به حالا به جرنی آنلاینشون و خریدشون به شکل دیجیتال روی وب. نه نکردیم این کارو هنوز.
آره. آره. ببین سم بگم این در واقع همراهی همکاری احتمالاً باید چون ابتداشه احتمالاً آره تو یواش یواش به محل پختگی میرسه و از ظرفیت‌ها بهره برداری میشه و اینا. بخشیش هم خب دیتاهایی که م، تو درسته ممکنه دسترسی داشته باشی به سری دیتا و اینا، ولی استفاده نمی‌کنی چون خیلی کار شاید آره شاید خیلی چیز نداشته باشه، نویزش بیشتر از اکشنی که بهت میده باشه. آره اصلا بخشش واقعا محرمانگی دیتاست که هرگز ما توش نمیریم. حالا میخوان آدم باور کنن باور نکنن، بازم این بخشش مهم نیست. نمیارزه بری، اصلا بعضی موقع نمیارزه. اصلا نمیریم، به قول تو بعضی وقتا نمیارزه، بعضی وقتا افیشنت نیست، هنوز ارزشش معلوم نیست اصلا، ولی این کار نکردیم. خب بنابراین من اینجوری بودم که من اینجوری فهمیدم باید در مارکتینگ کار بکنیم و پروژه‌های مختلف داریم انجام میدیم براش. مثلا این چرن پردیکشن مدل یه پروژه خیلی بزرگی داریم انجام میدیم که توش تیکه‌های مختلف داره. بتونیم CLV هر کاربر، یعنی اون عایدی ارزش منفعتی که در به لحاظ ریالی در یک بازه زمانی برای دیجیکالا دارد و حساب بکنیم و پارامترهای مختلفش اضافه کردیم. یا پروژه های مختلف دیگه داریم با AI شروع میکنیم دیولپ کردن و استفاده کردن، مثل اینکه داریم روی قیمت خیلی پروژه داریم کار میکنیم. اصلا اینجوری که عالیه دیگه. یعنی یه سری چیزا وجود داشت که اگه این نبود که اصلا هرگز نمیشد، یا هرگز انقدر سریع نمیشد، یا هرگز انقدر سریع ارزشش پیدا نمیشد. یعنی یا مثلا در دیزاین و کریتیو و استودیو یه چیزی رو بالا میاریم که یه انجینیه که همه اینا رو اینتگریت میکنه کنار هم دیگه. یعنی لیر میشه، تو میزنی مثلا من محصول بهش میدی، توصیف میکنی، به تو خروجی که میخوای میده، بنر تو میده، ریسایزش رو میکنه، استوری اینستاگرام تو میده، پست اینستاگرام تو میده، سناریوی ویدیو رو بهت میده، بهت چیزو میده، چی میگن، اسمش چی بود حالا دقیقاً کلمش رو یادم رفت. یه بار دیگه بگو شاید کمکت کنم. نه اینکه سناریو رو میده بهت، 6 تا تصویر میده که ببینی چه اتفاقی میفته. بهش چی میگفتیم؟ چیزو میگی استوری بورد. استوری بورد. آره استوری بورد رو بهت میده و تو تاییدش میکنی و ویدیو رو برات میسازه. و این میدونی یعنی چی؟ یعنی 50% کاسکاتینگ. آره. این یعنی ریسورست به حداقل کیفیت بالا، سرعت بالا. و اینجوری هم ما هدفمون که در تیکتی که ببینیم کجا واقعا ولیو داره و از چیز همه هم قرار نیست خودمون درست کنیم، اختراع کنیم. خوشبختانه خیلی چیزا وجود، مثلا LLM نوت وقتی وجود داره خب عالی دیگه. یعنی مثلا قبلا MOM می‌کردی، مینوشتی، ایمیل می‌کردی، تسکو اومده یه چیزی که همه صدا رو میگیره، تبدیل به متن میکنه، به فارسی خوب ساپورت میکنه، اسم آدما رو، گوینده ها رو هم دیتکت میکنه، بهت گزارش هم میده و تسکا هم اتومات اساین میکنه، تو ایمیل میگه آقا این بود گزارش این جلسه. خب چرا نه؟ میدونی اصلا اینجوری هم که اصلا یعنی کاملا متوجه حرفت زدم. آره میفهمم چی میگی. به هر حال که میگم منم عین تو خیلی نسبت به آینده خیلی اکسایتدم. باید حواست هم باشه. شاید اصلا یهو دیدی که اولا که شما خب به عنوان کمپانیایی که استابلیشتین یه سری کارهای خیلی باحال میتونید بکنید چون اکسس به ریسورس دارین، ولی از یه طرف دیگه هم یهو شاید دیسراپشن، شاید اصلا دیگه آدما نرن رو اینترنت رو وب براوز کنن، دونه دونه آیتم نگاه کنن. مثلا این ایجنت مود ممکنه یهو کنفیکون. آره آقا من سرم درد میکنه، نه پام درد میکنه، من برای کرکتر تو این مچبندو پیشنهاد میکنم، این پابندو همونم خرید، خدافظ. حالا خدا رو شکر تو ایران یکم فرصت بیشتر از این وره، این وره زودتر دیسراپ میشن، اون ور شما زودتر میتونین یاد بگیرین از این قضیه. ولی دمت گرم، خیلی حال کردم باهات صحبت کردم، خیلی خوش گذشت، خیلی مرور بر خاطراتی کردیم. چیزی هست دوست داشته باشی بگی؟ دیتای خاصی، اتفاق خاصی، نکته خاصی؟ نه اولا به من خیلی چیز بود. ما فکر کنم مثلا تقریبا 8-9 سال بود من ازت خبر نداشتم. بعد اولا خیلی خوشحال شدم دیدمت بعد مدت ها. امیدوارم بیاین، امیدوارم به روزهای درخشان قبلی با شکل جدید و شرایط بهتر و اوضاع بهتر برگردیم. واقعا من که دوست ندارم پا پس بکشم، میخوام تا تهش وایسم، حالا هر چی که میشه.
من که دیگه اومدم، یعنی دیگه راه برگشت چه جوری هم ندارم دیگه. آره امیدوارم که اتفاقای خوب بیفته. نمیدونم چی میشه. خوب کاری میشه، نمیتونم بکنم. خوب میشه، هیچ راهی نداره جز اینکه خوب بشه. خوبش میکنیم. و واقعیتش اینه که بهتره از یه روز خوب میاد بریم تو این که ما بعد احتمالاً یه کاری بکنیم یه روز خوب بیاد. مثلا آره. خیلی غیر طبیعی یه روز خوب معجزه‌آسا بیاد، بنابراین میشه یه کاری کرد یه روز خوب رو بشه اوورد و اینا. هرچند که سخته واقعا، الکی هم نمیخوام بگم، یعنی بهونا دارن همینجوری بزرگ و چاق‌تر و بزرگتر میشن دیگه. ببین امید باید به خود، میفهمم به عنوان یک نفر و یک شخص خیلی شاید نتونی نقش آفرینی زیادی بکنی، ولی من این استارتاپ که همیشه به خودم اطمینان میکنم و خیالم یکم قرص میشه، چون میدونی خودت چی کارا ممکنه بکنی. این همینجوری که یه کاریش میکنیم دیگه. حالا اگه تو اسکیل نشد، حداقل اطرافیانت، کناریت، گروه خودت یه کاریش میکنیم. آره من امیدوارم هممون به از این مودی که هستیم به بهتر مودی آفرین. تبدیل شیم. مودی تبدیل شیم. آره میفهمم چی میگی. و دوست دارم خوشبین باشم راستش بخوای، یعنی حالا دیگه نشدم دیگه چیکار کنم، ولی من دوستم خوشبین باشم. بهترین استراتژی. دمت گرم، خیلی حال داد. مشتی هستی. قربونت برم. فعلا. قربونت برم. خداحافظ.